بخواه صبح یک شنبه تون. صبح شنبه است. من کلا روزای هفتم رو کامل از دست دادم دیگه بخواد. من اصلا دیگه نمیدونم کی به کیه. من هم که اصلا آدم نمیدونم. هم تو خونه نشستم دیگه نمیدونم کی به کیه. همسایه ها چی؟ همسایه ها هم نمیدیم که. نه الان هیچیو نمیشه دیدی. نه بابا. کباب که میپزین همسایه سرشون نمیارن بیرون ببینن داستان چی بود. خیلی نه. تنها کسی که میبینیم والدین اونن دیگه. گهگداری میانه میرن. یه مثلا اینجا اصلا تشریف دارن؟ بله پدر مادر من و پدر مادر خانوم هر دوتاشون رو اووردیم کانادا. جالی. کنترلشون راحت تر باشه. مشکلات کامپیوتری رو از راه دور راحت تر میشه حل کن. از راه نزدیک شون. نزدیک. موکز میدید همسایا نمیان بگن. خوشبختانه تا حالا کسی چیزی نگفته. پنجره ها رو میبندن دیگه صدا که بیرون نره خوبه. بولی میشید با کزمو. میخوایم فقط یه توضیح بدیم که چجوری ضبط کنیم و چیکار کنیم و اینا. فقط یه رود مپ داشته آره، باشیم. آره آره یه توضیح کوتاه بدم. ما همیشه صحبتمون خیلی دوستانه است دیگه. سری همونجوری که سری قبل صحبت کردیم شما هم که پروردگار صحبت دوستانه اید. ما از مثلا شروع میکنیم سوال کردن از گذشته و اینکه حالا ایران مثلا چه کجا درس خوندید و بعد چه داستانای اونجا بود و کی اومدید مثلا کانادا و دیگه اینجا مثلا چی کارا کردید، از کی کار یوتیوبتون رو شروع کردید، بعد چند بار برق گرفتتون، چند بارش برق. همه میخوام بدونن که چقدر شما به خودتون صدمه زدید. آره. یعنی این صدمه آره سوال معمولا بودش که 110 مثلا ولت شما کار میکنید 220 چه جوریه وسا اون موقع هم همین ویدیو رو میگرفت یا نه. آره خیلی سوالا اینطوری بود دیگه. بعدم به قول خارجی ها میگن که ببینیم که where the conversation takes us دیگه. آره دقیقا. میثی هم که بودش که میگفتن ولتاژ مهم نیست، آمپراژ مهمه، اونا رو هم برای ما توضیح میدید و دیگه اشغال. دعوده میتا به من بگیم که ما بدونیم در جریان چیه. شما اگه ویدیو های ایشون رو با دقت نگاه کردید اینقدر ویوه آخه دیگه است چند تا رو ایشون یه دونه همین امروز ریلیز شد نه؟ آره همین پیش پای شما ساعت 9 یه چیزی گذاشتم. مبارک. منتظر ویدیو جدید بودم. مبارکه. آره این ماه کلا خیلی فس فسی بودم اما انجام شد بالاخره. بریم شروع کنیم. ما فقط یه آهنگ اول برنامه رو پخش میکنیم. معمولا موقعی که پخش میکنیم مهمونا اینه که این یعنی چی چرا پری اپیزود نمیدیم رو یوتیوب پری اپیزود حالا همچنین باشه بفرم چاق سلامتی ما چی کار میکنین اینو میگیرین بعدش ادیت میکنین یا نه این همینطوری میره دیگه. آره اوایلش اینطوری بود که ما خیلی خوب ادیت میکردیم و اینا میخواستیم مطمئن بشیم توپقی نمیزنیم و همه چی اینا میره، ولی بعدش دیدیم که اصلا مردم با اون سوتیا بیشتر حال میکنن تا با اون پرفکته. برای همین حرف زشت پس نزنم یه دفعه. ما ترشولد بردیم بالا. آره خیلی ترشولد بالا سرم دیگه شد ترشولد حرف زشت. آره کلن ترشولد تمام مباحث خیلی بالاست. سوال بپرسید تو چه خبر کارون؟ بذار از آقای به من این که آهنگه چی شد؟ قرار بود آهنگ پخش کنیم. نه نه ما معمولا یه پری اپیزود داریم بعد آهنگه پخش میشه بعد شروع میشه. حالا الان ما توی اون پری اپیزود هستیم، میخواییم در مورد هفته شما بدونیم ببینیم که اتفاق جالبی براتون افتاده توی هفته. هفته من اتفاق جالب نه دیگه، این هفته فقط درگیر این بودم که این ویدیو رو که امروز صبح گذاشتم و زودتر بدم بیرون. راجبه چیه ویدیو؟ این رفتم ردیت رو میشناسین؟ وبسایت ردیت. بله آره من اونجا یه ساب ردیت دارم مال الکتروبوم. کسی مال الکتروبوم؟ آره البته خودم درست نکردم مثلا یه فن مید ارتن الکتروبوم ما یه آره اونا درست کردن جدید درست میکنیم الکتروبوم گان وایلد. به به اجازه. آره اونجا مردم چیز میز خلاصه میذارن و سوال و جواب و چیزای جالب و اینا، بعد دیگه من میرم اونا رو ریویو میکنم و مثلا تست میکنم ببینم که یه چیزایی رو مثلا مردم سوال دارن که کار میکنه الکیه واقعیه دیگه، اونجا من تست میکنم ببینم چیزی یا نه. یکم فیلم گرفتنش راحت تره به خاطر اینکه دیگه همینطور نشستم مثلا در عرض 2-3 ساعت چیزای مردمو میخونم و بعد از اینکه مثلا چیزا رو خوندم اگه تستی لازم بود فرداش میام مثلا یه چیزایی رو تست میکنم
اما ادیت کردن سخته، به خاطر اینکه اسکریپت نداره، هی باید ببینم این خوبه این تیکه که حرف زدم بده چیزه، یه مثلا 2-4 روز طول میکشه تا ادیتش کنم. چون ادیت و ایناتون هم همه رو خودتون انجام میدین؟ آره دیگه، فعلا همه یه نفره نشستم اینجا دارم بالبال میزنم. واقعا وان من آرمی که میگن شما ایدا، یعنی اصلا لیترلی وان من بزنم به تخته کارسته. هی بعضی وقتا فکر میکنم یکی رو بگیرم بعد نی، اما مشکل من اینه که چون یکم تکنیکال فیلمام، یکی مثلا باید بدونه که مثلا کجا چی میخوام بگم، عکس چی میخوام بذارم، فرمول چی میخوام رو صفحه نشون بدم، بعد تا بیام همه اینا رو خودم تدارک ببینم خودم میذارم توی ادیت میره دیگه. احتمالا یه اینترن چیزی باشه توی BCIT حالا شک... از این مؤسسات. آره یکی باید باشه که بودم دستم باشه، آخه مثلا راه دور یکم سخته، باید یه آفیس اجاره کنم، خلاص یکم پیچیده تر میشه. اما رزومه هاشونو بفرستن اگر. آره اگر شلاق خورش خوب باشه podcast.com بفرستید ما براتون. آره واسطه میشه. آره براتون نگاه میکنیم ادیت هم خوبه. بعد اون ساب ردیت چقدر ردیتور اینا توش هست؟ چند نفر؟ یه 50,000 نفر فکر کنم هستن. یه باریک بابا. نه آخه مال بقیه 1-2 میلیونی هست دیگه، مال من 50 تا دیگه شرمنده است. اینجا بعضی ردیت نمیدونن چی هستن. اشتباه به من نگفت. نه خودم میگم. به عنوان مثال این آقا نمیدونه اصلا ردیت چی اونجا. حالا برام جالبه این ردیت و اینا یه پدیده های نوعیه دیگه تقریبا. خیلی وقت هست. جزء در سوشال میدیا قدیمی. آره استایل مثلا اینستاگرام رو نداره که اونطوری چیز شده باشه. من در واقع اولین فیلمم که من اولین فیلمی که گذاشتم وایرال شد اصطلاحا، اونم دلیلش این بود که یه نفر بعد از 6 ماه برداشت اون فیلم منو پست کرد رو ردیت. سال 2012 گذاشتم، سال 2013 یکی گذاشت روی ردیت، اون موقع بود که مثلا اون فیلم اولیه چیز شد، مثلا زیاد دیده شد و سابسکرایبرام زیاد شد. ولی اتفاقا دقیقا کانتنتی که شما درست میکنید خوراک ردیت هست، چون تو ردیت آدم ها مثلا یه سری نرد و گیک هن که چیزهای فنی و اینا رو خیلی دوست دارن و سوشال لایف خیلی قوی معمولا این چیز میکنن. معمولا مثلا فیلم های من که میره تو ردیت قبل، آخه اولا که فیلم ساختم کوتاه‌ترم بود، مثلا 3 دقیقه 2 دقیقه 1 دقیقه، حالا الان ها فیلم های 10 دقیقه 15 دقیقه مثلا طولانی تر واسه ما، فقط 37 دقیقه داشتیم به سیاره کار میکرد صحبت میکردیم. آره آره یوتیوب اینجوریه، یوتیوب کانتنت طولانی مثلا مردم نگاه میکنن، اما اولا کوتاه‌تر میساختم که واسه ردیت مثلا بهتر بود. بعد حالا الان مردم برمیدارن فیلم های من تماشا میکنن، اون تیکه هایی که مثلا خوششون میاد و خودشون یه کامپیلیشن کوتاهی میکنن میذارن روی ردیت، اونطوری فیلم های من مثلا تو ردیت دیده میفته دیگه. فیلم های خودم نیست، فیلم هایی که مردم سرهم میکنن از کلیپ های من. آره از امروز بعد یه سری فیلم و عکس دیگه هم از شما تو ردیت خواهد رفت، اون حساب ردیتی که ما درست میکنیم. آبروی سیات ما رو نبرین بقیه‌اش. چرا ما داریم نمونم چیزی صحبت کنی؟ ولی خب اونجا فقط دیگه تو چه سوشال پلتفرم های دیگه فعالین؟ من همینطوری تو توییتر و اینستاگرام و فیسبوک، و فیسبوک هم یه پیج دارم به نسبت بزرگه، اما خب یکم از نظر گروه سنی فیسبوک با اینستاگرام و توییتر فرق میکنه دیگه، اما اونم اینستاگرام هستم. معمولا فیلم میسازم لینکش تو هر ستا اینا میذارم یکم پخش میکنم دیگه که بیشتر دیده بشه. ما سوشال میدیا منیجر لازم دارید یکی بیاد شما، نه یه تیم کامل، یعنی اگر آره که یه هیئت بگیرم برای خودم. آره من حالا سلطان پول خرج کردم، من اگر که به سطح حالا اون ویل نون بودن شما رسیده بودم، اون سطح مثلا تعداد سابسکرایبر اینا اینجا شهرت میگه دیگه. آخه نه شهرت شاید چیز باشه. چرا دیگه شهرت نه. شهرته شاید بار منفی داشته باشه بعضی موقع، برای اینکه به اون سطح از شهرت شما رسیده بودم احتمالا الان یه هیئت داشتن. خدا رو اتفاقا خیلی کمک میکنه، خدا رو اصلا نه بچه ها رو که اصلا دیگه خونه راه نمیداد. خدا نکنه یه روز یه عدد بالا یه ام بغل یکی از هر گونه از اعدادم، بانکی، فالوور اینستاگرام،
یه دونه ام یه جا بخوره من دیگه خدا رو بنده نیستم. میاد انشالله، میاد انشالله. تمام عددی که برای شما خاطره است اینجا آرزوی ما هست. نزدیک میشیم. آره دیگه هر کی از یه جایی شروع میکنه دیگه. منم یه 7-8 ساله دارم هم تو آنم یه خط صاف داره میاد بالا. والا اون دیگه اکسپوننشیال بود، خط صاف نبود. چرا خیلی تو به من همیشه نگاه میکنه یه کم با قول شما یکم اکسپوننشیال هستم، خیلی ظریف. مهمه دیگه. آره بزنیم مثلا هم درس بگیم. ما دیگه یواش یواش سر می‌خوریم تو اپیزود. آره برو بریم. قهوه دوام سلام اینجا خودکسته پادکست خیلی خودمونی. من ایمان هستم، یکی از میزبان های این برنامه. کارون نکرم من جریان داره. سلام. فرهاد و فرزادم مامان. سلام. سلام. و یه مهمون خیلی ویژو باحال داریم، آقا مهدی از کانال الکترو بوم. سلام علیکم، حال شما چطوریم؟ خوشحال از دیدن، البته من که کسی رو نمی‌بینم، خوشحال از دیدن شما. آره ما جالبش اینه، ما داشتیم ستاپ می‌کردیم، یه ذره کامپلیکیتد میشه موقعی که از راه دوره. بعدش فهمیدیم که خب اگه ما رو نبینن باید یه سری کارهای ادیشنال انجام بدیم. گفتن اگه ما رو نبینن خیلی ضایع میشه. آره خوبی که الان حداقل قیافه ما رو ببینن. قرار بود اون اتفاق نیفته. چه خبر؟ خوبید؟ خوشید؟ سلامتید؟ قربان شما، خوب و خوش. همه چی خوب. مشغول فیلم درست کردن. امروز که داریم باهاشون صحبت میکنیم یه دونه ویدیو ازشون دوباره اومد بیرون. بله احتمالا اون ویدیو تعداد ویدیوی که خورده از مجموع ویدیوهایی که ما کلن دادیم بیرون توی همون یه ساعتی که ازش گذشته. از مجموع زبدر ده مثلا بیشتر. میخوای یه معرفی کوتاه آقا مهدی انجام بدیم بعد؟ آره حتما. فرضت میخوای خودت معرفی کنی؟ نمیخوای من معرفی کنم؟ برو بفرمایید. آره ما شما دیگه مهدی صدا میکنیم جسارتاً. آیش میکنم آقاشو فاکتور بگیریم. آره دیگه. آره مهدی رو فکر جناب کنم. جناب صدقدار منو باید شما صدا کنیم. جناب مهندس بعد مهندس پشت چیز بیا. آره ما فکر کنم اکثریت مهدی رو به خاطر پستای عجیب غریب یوتیوبی که میذارن میشناسن، ویدیوهایی که اونجا میره و ویدیوها تا الان که همیشه فرمت انگلیسی داشته، هیچ کدومش به زبان فارسی نبوده، ولی محتوایی که تولید میشه حالا مستقل از زبانی که ازش استفاده میکنن ایشون خیلی باب میل آدمایی که در واقع هم یه جنبه علمی قضیه رو دوست دارن دنبال کنن، هم دنبال اینن که ببینن حالا اون فیزیکی که ما خیلی به صورت کتاب یا اینا شاید خونده باشیم توی طبیعت داره چجوری کار میکنه، چه آزمایشایی میشه باشون ران کرد. و خب ایشون خیلی آدم تنازی هستن. به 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 خواهش میکنم. تناز تولید میکنم همشون خیلی بامزه و خنده داره. کلن جز تفریحاتی محسوب میشه که تفریح با کیفیت میشه بهش لقب داد. یعنی شما ممکنه تو ویدیوی یوتیوبی که ببینید یکی باشه حالا بگه بخنده، ولی اون گفتن و خندیدن بار معنایی و چیزی به شما اضافه نمیکنه. یه چیز سطحی ممکنه باشه، ولی ایشون هم علم توشه هم طنز توشه و این به نظر شخصی منه که خیلی همشو جذاب میکنه. بعد خیلی خوب توضیح دادین، از من بهتر توضیح دادین، کار منو آسون کردین. ما یه دیگه شو کلیپ میکنیم اگه خواستین جای خودتون رو معرفی کنید. آره لب میزنم رو صدا. آره ما امروز گفتیم که با ایشون صحبت کنیم، لطف کردن جواب ایمیل ما رو دادن. خیلی عجیب بود. آره آره بعد فرزاد ایمیلی که به شما هم اول زده بود برام فرستاد، خیلی مستقیم و سریع، اصلا بدون ایمیل. آره خیلی مستقیم گفتن که ما می‌خوایم با شما مصاحبه کنیم. یه سر مثلا میگن معمولا یه پاچه خالی باید بکنی طرف آماده. این نبود. نه اون ادامه ایمیل شما ندیدید. آره ادامه شو احتمالاً منم ندیدم، اما خب اشکال اما چیز یکم شانسی هم هست که من ایمیل کی رو میبینم. یه عالمه چه میدونم روزی 30-40-50 تا مثلا ایمیل میاد، منم سرم گرم و مردم هم بعضی وقتا یه ایمیل های طولانی مینویسن، حالا من یه چیزی گذاشتم اتوماتیک جوابشون رو بده، یه تشکری ازشون بکنه و اینا. بعد
الان مثلا 1500 تا ایمیل دارم نخوندم، نمیدونم که کی شانس ما خوشحال باشنم اتوماتیک شما تشکر خیلی باید فیلتر هم بشه. مثلا بعضی وقتا یه چه میدونم دانشجو مدرسه دانشگاه کسی مثلا یه پروژه داره میگه میشه من کمک کنیم چیزو انتخاب کنم، بعد اینا رو پیدا کنم دیلیت کنم نمیدونم. خیلی وقتا مثلا اون ایمیل اتوماتیکی ارسال میشه مشخصی که اینقدر ایمیل اینا گرفتن کاتگوری کردن، مثلا نوشتن که اگه شما دانشگاهی دانشجویید اوکیه مثلا ویدیو منو پخش کنید، یه سری از سوالا رو اینطوری جواب میدن. آره مثلا فرض کنید یه سری هستن تو مدارس و اینا میگن که آقا میشه ما فیلم تو رو نشون بدیم، من میگم اگه دانشجوهاتو خودشون رو با دیدن فیلمای من به کشتن نمیدن نشون بدین اشکال نه. FAQ داره توی اون اوتو ریسپانس. آره اون فریکوئنتلی اسکد کوئسشن یه تیکش داره. آره همینه، مثلا لیستی درست کردم که هر کی تکلیف خودش رو بدونه. اما چیزن دیگه، خیلی ها مثلا تشکر میکنن که دستشون درد نکنه، خیلی ها مثلا یه سری هم هستن که میگن آقا بیا مثلا پروژه من انجام بده، میگم برو جمع کن ببینیم. خلاصه خیلی ایمیل میاد، بعد دردسر که اینا رو دیلیت کنم و اینا، بعد هر از چند وقتی یه نگاه میکنم یه ببینم ای مثلا یکیش جالب، حالا شانس آوردم شما رو دیدم تو شما. شانس ما بوده 100%. شما که داری حکومت میکنید ما شانس آوردیم. بگم مثلا تو اونا مثلا مال بی بی سی و اینا هم بوده، حالا ما رو اول دیدن. آره چقدر بی بی سی رو میس کردم. آره ما قراره که اون حالا سری که مهدی تیه کرده از حالا ایران دانشگاه بودن چجوری اومدن کانادا، توی کانادا چه کارهایی کردن، چجوری وارد یوتیوب شدن و باشون صحبت بکنیم. از کجا شروع کنیم اول؟ از یعنی اون از قبل دیگه، از ایران میخوام. چون معمولا اگر که توی مثلا برنامه های ایران بود میگفتن او در خانواده نیمه مذهبی به دنیا آمد، در شهر در خانواده مذهبی. من کودکی سختی داشت، همیشه از یه رودخونه باید رد میشه. آره من میگم اونا رو اسکیپ بکنیم، مثلا از دوران دانشگاهشون شروع بکنیم. آره خوبه، دانشگاه خوبه یا میخواید از هر جا دوست داریم دانشگاه خوبه. این عشق و علاقتون به اینجور کارا از دانشگاه شروع شد یا قبلش هم بود دبیرستان؟ نه من چیز بود، من برمیگرده به همون رودخونه ای که کنارش متولد شدم. نه من چیز بود، من بچگی یکی از فامیلامون برام یه سری کیت الکترونیکی خرید که چند سالم بود، 13 سالم بود 14 سالم بود مثلا. اون موقع که اونا رو سرهم کردم یه دفعه دینگ یه کلیکی کرد اصطلاحاً، که گفتم به به چقدر باحاله. و از اون به بعد دیگه هی میرفتم تهران مهران کیت سرای جمهوری. آره آره اونجا هی کیت می‌خریدم، نمی‌دونستم چجوری کار می‌کنه، اما دوست داشتم مثلا سرهمش کنم، راش بندازم مثلا ببینم کار می‌کنه. بعد که دیگه می‌خواستم برم دانشگاه تکلیفم معلوم بود، گفتم آقا من می‌خوام برم الکترونیک. دیگه مامانم میگفت حالا بیا مثلا معماری عمران، میگم نمیخوام اول الکترونیک. موقع رشته شماره یک مهندسی نبود که به شما میگفتن معماری عمران؟ نه خب مثلا از نظر خودشون مامان بابام فکر میکردن اینا مثلا پول دراره و بهتره و مثلا الکترونیک سخت و فلان و مثلا اینا. اما دیگه همه الکترونیک خب مثلا چیز کنم اول الکترونیکا رو زدم، اما اونا میخواستن منو تهران نگهدارن پل خودشون در واقع. مثلا میگفتن اول تهران رو مثلا ست خوب بزن، بعد برو عمران تهران رو بزن. بعد گفتم نه مثلا شهر هرت هم باشه حالا الکترونیک من دوست دارم برم، اشکالی نداره. واسه همین مثلا اول الکترونیکا رو مثلا 6 7 تا الکترونیک زدم، بعد مثلا دیگه رفتم سر عمران و اینا. بعد تو این گیریویری بابام هم خودش هنرمنده، گیر داده بود من که برو کنکور هنرم بده. خلاصه کنکور هنرم دادم، جالب بود دیگه، اونم رفتیم همطور. اگر که حالا اگر که می‌خواستی هنر بخونی چی می‌خوندی؟ من هنر نمیخواستم بخونم، فقط تفریح. به زور چی شد نتیجه کنکور هنره چی شد؟ من فقط مرحله اولشو دادم که نفر 42 کنکور شدم. راستش خیلی آسون کنکور هنر، حالا با عذرخواهی از هنرمندان عزیز ایران، کنکور هنر خیلی آسون بود به نظر من. یعنی البته یه چیزایش خیلی سخت بود که خیلی هنری بود، تاریخ و هنر و اینا رو که من هیچی نمیدونستم. اما اون موقع مثلا اونا رو که نمیدونستم هیچ، اما مثلا چیزای ریاضی و فیزیک و ایناش مثلا مثل این بود که شما دارین یه جدول بهتون دادن، از این چیزای تفریحی هستش، مثلا میگن این چرخنده از این، یعنی واقعا این چرخنده از این ور میچرخه، 16 تا چرخنده اونور از کدوم ور میچرخه. سوال کنکور مثلا، یعنی مثلا مثل بازی بود سوالاش. حالا شاید الان یکم سخت‌تر شده باشه نمیدونم.
چیزای هنری سخت بودم و چیزای مثلا جانبیش خیلی آسون بود. شما انقدر افتاده بودید که اون عدد 42 کنکور هنر رو نمیگفتید. ما تو همین جمع آدم داریم که توی مدرسه شون پروژه دیدیم، مثلا میگن تخم مرغ از بالا یه جوری بندازید که بخور زمین نشکن و اینا، اون پروژه رو موفق شدن تو شهرشون بنر براشون زده بودن، تقدیر کرده بودن که پروژه فیزیکی خیلی موفق داشتن. اینه دیگه، اولش من رو کوچیک کردین دیگه، اینو به من نگاه نکنید خود. آقا شما یک حکی به تنبونت هست مثل خیلی زیاده. بعد حالا کنکور ریاضی چی شد؟ کجا دانشگاه؟ اونو اول شدن استوان. نه متاسفانه اول نشدم، البته شدم خوشبختانه نمیدونم. من اول مثلا میگفتم تهران دانشگاه شریف بهتره، بعد تهران، بعد من دانشگاه تهران قبول شدم دیگه. پس زیر 200 بودید؟ نه نه 592 یا یک، یه چیز توی مایا. اما جالب، حالا خودم هم نفهمیدم، مثلا یه برگه میدن که آقا شما قبول شدید، بعد من نگاه کردم برگه رو قبول شدیم، دیدم یه جاش دوتا ستاره گذاشتن، گفتم این دو ستاره یعنی چی؟ رفتم مطالعه کردم، مثلا نوشته بود صدفان نه، مثلا نوشته بود که شما یا خانواده شهیدی یا چی چی، یا که مثلا هیچ کلمه شامل من نمیشد، یا سهمیه بانوان. مثلا نفهمیدم که خدا رو شکر چادری هم دانشگاه تهران. خالصا من نمیدونم چرا قبولم کردن، احتمالا سهمیه بانوان منه گرن، خیلی قیافم زیبا بود. نه چی ها پیگی شد، نه سکوت، اون جبون کاغذ رو جب کردن گذاشتن اون لحظه سکوت. استرس سالش که مثلا وسط سال سه بیان بگن که دو ستاره اشتباه بوده، نه دیگه کسی ما چیزی نگفت، ما رفتیم. نمیدونم شاید اون سال بانوان، نمیدونم، خانواده شهید که نبودم، اما شاید بانوان تعدادشون کم بوده، مثلا بیشتر از آقایون گرفتن، نمیدونم. این البته دست تقدیر بوده به نظر من، انرژی بوده که کائنات برای شما فرستاده شما باید. یا اینکه من اشتباه فهمیدم اون کارت رو، نمیدونم، با خودم حالا اون موقع نگاه کردم دیدم، فکر کردم اینجوریه، به نظرم خنده دار بود. ولی به هر حال رفتید تو دانشگاه تهران. رفتیم دیگه، یه جوری خودمون رو چپوندیم اون. دانشگاه تهران چطور بود؟ فقط مقطع لیسانس اونجا خوندین، فوق لیسانس خوندین، اومدین در واقع اون سیر رسیدن به کار؟ دانشگاه تهران، دانشگاه که دانشگاه خیلی خوبی بود، داره اونجا همه تقریبا دوستای خوبم اونجا داره، از دانشگاه تهران دارم، و بعدش اونجا یه 4 سالی بودم و تموم که شد گفتم که اونجا، حتی خانومم هم تو دانشگاه دیدم که درسم که تموم شد همونجا ازدواج کردیم بعد از چیز احنا. که بعدش هم دیگه خیلی هم، حالا من اهل درس خوندن نبودم، دوست داشتم بیشتر کار و فعالیت بکنم، دوست داشتم این که مثلا حالا هی برم فوق لیسانس و اینا بگیرم، حالا برخلاف اون چیزی که والدین ایرانی دوست دارن، هی مامانم میگفت آخه تو کلت خیلی خوب کار میکنه، برو مثلا درس بخون. نه مادر، کله من اونقدرم خوب کار نمیکنه. بعد رفتم چیز، رفتم سر کار در واقع، یه سال و نیم دو سال اونجا کار کردم. کجا بعد... چی بود کارتون؟ نمیدونم کمپانی هست هنوز یا نه، به اسم تعاونی تجهیزات مخابراتی. چی بود کارش؟ تجهیزات مخابراتی تعاونی بود دیگه، هندونه پخش میکردیم و اینجور. نه چیز، کارش چیز بود، مثلا تکنولوژی های مخابراتی و اینا رو از کسای مثلا بیشتر از مرکز تحقیقات و مخابرات ایران، اونجا مثلا مرکز تحقیقات مثلا طراحی میکردن چیزای تلکامونیکیشن و مخابرات با لیزر و نمیدونم چی و اینا، اون تکنولوژی رو ما از اونا یاد میگرفتیم، ما تولید میکردیم، چون اونا تو کار تولید نبودن دیگه، اونا تحقیقات بودن. اونا ریسرچ شما دیولپ میکردین؟ آره، بعد مثلا یه قراردادی با هم میبستن و ما تکنولوژی رو میرفتیم از اونا یاد میگرفتیم که چی کار میکنه، و بعد ما کارمون طراحی تولیدش بود در واقع، که مثلا چجوری تست بشه و اینا. خلاصه یه سال و نیمی دو سالی اونجا بودم. احساس کنم ارتباط زیادی داشت به کاری که الان تقریبا دارین تو یوتیوب میکنید. همش الکترونیک بود دیگه، الکترونیک کلا خیلی به هم مرتبطه، اما از یه نظرهایی هم خیلی به هم مرتبط نیست. مثلا شما فرض کنین دانشگاه تهران 4 تا رشته الکترونیک، یعنی برق داشت در واقع، برق، الکترونیک و مخابرات و کنترل و قدرت. آره الان نمیدونم حالا همین آسیا نه، مثلا فرض کنین من الکترونیک دوست داشتم تو دانشگاه، اما مثلا فرض کنین
رتبه بندی میکردن، میگفتن خب حالا شما مثلا برو مخابرات. من رفتم مخابرات خوندم، اما یعنی بیشتر مثلا کارهای مخابراتی یاد گرفتم، اما خیلی با الکترونیک تفاوت نداشت. بعد الان یوتیوب خیلی بیشتر کارهای قدرت میکنم، این چیزای مثلا ولتاژ بالا و اینا یه حالت قدرتی داره، یعنی کلا به هم مربوطه. آدم مثلا یاد که میگیره میتونه از یه جایی به بعد دیگه خودش گسترش بده اون چیزی که دوست داره رو یاد بگیره. بعد سوالی که من می‌خواستم بپرسم این بود، اون دوران تحصیل و لیسانس توی دانشگاه درس‌ها چجوری، خسته کننده نبود براتون؟ درس که همیشه یه چیزای بیمزه‌ای هست توش، یه چیزای بامزه‌ای هم هست دیگه، یه چیزایش هم سخته. مثلا فرض کنید مزه‌اش ما نخورد هیچ وقت، ما همش بیمزه رو داشتیم. مثلا فرض کنید یه چیزای الکترونیکی جالبی توش داشت، مثلا از یه طرف هم یه چیزای الکترونیکی داشت که خیلی پیچیده بود، مثلا فرمولای سنگین و مثلا چجوری فیلتر طراحی کنیم، یه مدارات سخت‌تر، مدارات آسان‌تر، یا مثلا فرض کنید چه می‌دونم دیگه یه چیزای بیمزه‌ای هم بود، مثلا انقلاب از اون ور چی بود، مثلا فرض کنید ادبیات فارسی که حالا بعد نبودم، خب حالا یکم واسه ما دانشگاهم. حالا من یه توضیح بدم، کارون تنها کسی که توی ایران دانشگاه رفته و دبیرستان، ما دبیرستان هممون رفتیم ایران. نه برای همین حالا من بعضی وقتا سوال میپرسم واقعا نمیدونم ادبیات و اینام تو دانشگاه درس میدن، یعنی حتی بعد از اینکه رفتی مثلا چون برق آره عمومی باید بگیری دو واحدی. آره انگلیسی هستش مثلا زبان، حالا زبان مثلا که میشه انتخاب کرد انگلیسی یا فرانسه یا یه چیزای مثلا مختلف هستش، زبان فارسی هست، یه چیزای عمومی ابتدا عمومیش آره مثلا هست. به هر حال که بلم نیست، آدم باید یه چیزایی یاد بگیره به هر حال، اما خیلی به کار آدم ربط نداره. اطلاعات عمومی بعد نیست آدم داشته باشه، یا مثلا فرض کنین حالا یاد بهتون میدن که بتونین یه چیزای تکنیکال رو بنویسین، چون مثلا ریپورت نوشتن و اینا هم خودش مهمه دیگه. بله بله درست. اصلا این چیزای ابتدایی یعنی چیزای عمومی خوب آدم بدونه. بچهای برق یه درس داشتن همیشه ازش مینالیدن، الکمغ بهش میگفتن، الکترومغناطیس. چجوری بود رابطتون با اون؟ همش من یادم همیشه. آره نمیدونم عشق آدم نمیومد این یادش بخیر. نرمس لاف استرسیش داره. یه فرمولایی بود که آدم حالا مثلا من ریاضی، من برقم خوب بود اما ریاضیم اونقدر فوق‌العاده نبود. میتونستم بفهمم اما فکر کنم یکم ضریب شیطنتم چون زیاد بود حوصله نداشتم بشینم با دقت مثلا چیز کنم. دوست مثلا خیلی یه تمرکز نیاز بود، پیشرفته‌ای داره که الانم یادم نمیاد نگاهش می‌کنم حالم بد میشه. اون مثلا سخت، اون موقع مثلا یکم چیز کردم و شروع کردم یاد گرفتن و مثلا نمره رو آوردم و پاس کردم بالاخره. آره هم خیلی مهمه، ما نصف دوران دانشگاه اونطوری بودیم که نمره رو بیاریم، یعنی فقط هدف آوردن نمره و پاس شدن. ها نصف دیگه اش بود این که اگر که افتادیم چه جوری جبران کنیم. آره کارون تو هم می‌خواستی برق بخونی؟ مکانیک. نه من مکانیک. آها مکانیک علاقت بود. آره دیگه چی می‌خواستم بپرسم؟ آها اونجا هم از زمان دانشگاه از این آزمایشات عجیب غریب می‌کردید یا نه اونجا هر بالتون رو بسته بودن؟ من نه اون موقع خیلی چیز دسترسی نداشتیم که مثلا فرض کنید آزمایشگاه های دانشگاه بود بیشتر که مثلا واسه درس خوندن میرفتیم توش دیگه. من اون موقع تو دانشگاه که بودم خودم دوست داشتم طراحی کنم مثلا چیزای الکترونیکی، رفتم مثلا یه سری چیزای سنبلی خودم رفتم از همون سرای جمهوری قطعات الکترونیکی مثلا میخریدم میومدم خونه مثلا یه چیزای سرهم میکردم. اون موقعی که در واقع من جالبیش اینجاست که تو دانشگاه اونقدر الکترونیک یاد نگرفتم تا وقتی که شروع کردم اینا رو سرهم کردن، اون وقت تازه فهمیدم این منظورشون اینه وقتی میگن اینو فلان اینا، تازه مثلا شروع کردم یاد گرفتن که خودم رفتم یه اسیلوسکوپ از این چیزا که نمیدونین چیه یا نه ولتاژ نشون اینا رو مثلا خودم رفتم یه ارزونش مثلا دست دوم از یکی خریدم و نمیدونم یه چیزایی خریدم شروع کردم تو خونه کار کردن. علاقم به اون بود که خودم کار کنم یه چیزی بسازم. اون موقع بود که تازه الکترونیک رو یاد گرفتم و فهمیدم چجوری کار میکنه. تازه بعد اون موقع هم که فهمیدم چجوری کار میکنه یه دفعه مثلا آدم خودش تجربه که میکنه یه دفعه لول آدم از همه میره بالاتر. تا
تا وقتی که کار نکنین یارو داره معلمه رو تخت، بعد استادام بعضی هاشون مثلا خودشون هم بلد نبودن، جالبش اینجا بود، بعد می اومدن مثلا درس میدادن و تون تون می نوشتن و اینا، بعد اصلا دانشجوی بیچاره چون اونا خودشون هم نمیدونن، دانشجو هم نمیفهمه. بعد همچون میان تون تون حرف میزنن و فلان میکنن و ما هم نمیفهمیدیم و من خیال میکردم خودم خنگم دیگه چیکار کنم. بعد که مثلا شروع کردم خودم کار کردم تازه فهمیدم که نه بابا من چیزه میتونم یاد بگیرم، این چیزایی اونقدرم افتضاح نیست. همین خیلی تئوری بیست بود، یعنی همه تمرکز روی تئوری بود، مخصوصا حالا تو رشته‌ای که امکانه حالا تجربه کردن ایناش سخت بود. مثلا چون کامپیوتر راحت بود، یه کامپیوتر میذاشی جلوت خیلی از کارا رو میتونستی بکنی، ولی بقیه حالا برق و مکانیک و اینا دیگه همه تئوری بود. همین جالبیش مثلا فرض کن من رفتم مثلا یه پروژه‌ای به نظرم جالب بود، می‌خواستم واسه تزم مثلا اون پروژه رو چیز کنم، بعد همین تو مدار رو طراحی کردم و گفتم اینطوری کار میکنه، رفتم پلوی استاد الکترونیکم که الکترونیک 1 و 2 و 3 و دیگه مثلا الکترونیکای بالا رو درس میداد، گفتم استاد شما می‌خواید مثلا چی میگن سوپروایزر من بشین چی چی که مثلا من این پروژه رو انجام بدم، نگاه کرد گفت من اینا رو نمیفهمم، تو برو با آقای فلانی صحبت کن که میفهمه. گفتم به به صداقتش آره، یا شاید واقعا حوصله نداشتن، احساس میکنم بعضی از معلم تو ایران شاید بفهم ولی حوصله این که بخواد این کارا رو بکنه نداره دیگه، یه پولی داره میگیره و گرچه خودم علکی دردسر بده بگه آقا وقت ندارم من چه میدونم بگه نمیفهمم واسه خودش بده. آره اون داره تیم برنامه حالا اسمش رو میخوایم خودم هم اسمش یادم نمیاد، یه مشکلی که من دارم اینه که حافظم اونقدر قوی اسم آدم ها رو به ندرت یادم میمونه، تصویر بد نیستم مثلا قیافه ها رو یادم میمونه تا یه حدی، اونم تا مادامی که در هفته پیش دیده باشم چون از اون بعد دیگه خدا رو شکر ما رو دیدم. من یه چیزی بگم، یه گریزی بزنیم به قبل دانشگاه اینا، من چون شنیدم اینو توی مصاحبه‌ای بود، شما تو اکباتان هم زندگی کردی نه؟ بله ما سالیان سال اکباتان بودیم. این دو تا دوست اینجا هم کدوم فاز چند بودید اول؟ فاز یک. فاز یک بودی که به 4 ورودی 18 به 4 چون به 4 بودیم ما به 3 بودیم خب ما به 4 یکم ورژن جدیدش بود. آره قطر بالای پاساژ 12 اونور 12 فاز دو خیلی پایین تره، خیلی آره پایین تره، فاز بهتر بشه. نه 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 فاز یک رو تپا بود، ما پایین دم اتوبان بودیم. فاز یک و سه طراحی و ساخت و اینا مال قبل انقلاب، فاز دو بعد انقلاب اصلا میبینی فرق داره. نه دو تا بلوک اومدن زدن، فقط بلوک دو رو زدن و بلوک چهار رو. شما بچه محلیت میخواید؟ نه یه سری که اصلا میگه من حافظم اونقدر عقب نمیره. من دو فاز دو رو یادمه، یه فاز سه هم بود این بر. آره دقیقا همون بره، همون چون بالا بود که یه استخر گنده ای هم توش بود، باغ شرافت بهش میگفتن، بعد معروف شد به باغ کثافت. اونجا آدم ها آفتاب میگرفتن، بعد یه سری فیلم میگرفتن از کسایی که آفتاب میگرفتن. ای بابا تا چه سالی یک فاتم بوده این؟ من دیگه تا ازدواج که کردیم تا بعد از دانشگاه چه سالی میشه؟ شمسی بگم یا میلادی؟ شمسیش هم یادم نیست. من فکر کنم من 74 رفتم دانشگاه شمسی دارم میگم. ما 3 سالمون بود، یه سری نبودن اصلا. شما کچولوی ایده بودن اون موقع، یه فکری بودن که نه من با میلادیم قاطی میکنم 94. بله ما 99 میلادی درسم تموم شد که فکر کنم بشه 78 شمسی قمری. بله بعد اون موقع رفتم سر کار دیگه، اون موقع از اکباتان اومدیم بیرون رفتیم خونه خودمون، کجا بود خیابونه چی آباد، جنت آباد، نازی آباد، لوهید، نه کنار اون اتوبانه که اسمش یادم نیست، اونجا که درخت سعادت آباد، سعادت آباد داره نزدیک پارک، آسپه، اون مجتمع آسپه بود سعادت آباد نزدیک هست. نه سعادت آبادم دارم اشتباه میگم بهتون چی؟ آره احتمالاً یوسف آباد. آه یوسف آباد درست. آره آسپ مجتمع آسپ.
اونجا یکی دو سال اونجا بودیم، بعدش دیگه چیز شد، ادامه داستان پیش اومد. برق گرفته یا اینا به حافظه چیزی نداشته؟ ممکنه. من همش چیز میکنم، من چه سوربو بلیم میکنم، میگم تقصیر سوربه. این یه اون موقع نمیدونم بامزگی این بود که مثلا میرفتیم سورب از تو خیال این ماشینا بودن که همیشه چرخاشونه یه واسه اینکه بالانس بشه یه سورب یه تیکش میچسبوندن، بعد اینا همش کنده میشد میافتاد تو خیابون، ما جمع میکردیم میرفتیم خونه آب میکردیم اینا رو، باش یه چیزی درست میکردیم، مثلا قالب میگرفتیم و از این کارا. فکر کنم این سوربا زیاد رفته تو مغزم احتمالاً. نقطه زوب فکر کنم خیلی کمه، چقدره نمیدونم. مثلا ما میومدیم رو اجاقمون میگرفتیم آب میشد خیلی سریع. مثلا فرض کن مثلا ممکنه 300 درجه کمتر حتی، فکر کنم مثلا آره همون 300 درجه اینا 300 آتیش نیست. آره خوبه، بعد راضی شما با 300 خدا راضی رو یه خوبه انگام مثلا دمش پروپوز میکنن دیگه. ما نکنیم بهتره، سور استفاده نکنیم. مدرسه اکباتان رفتی؟ مدرسه قبل از این که اکباتان باشیم که جای دیگه بودیم، مثلا مدرسه مدرس تو خیابون جلفا یادش بخیر. بعدش از اونجا کلاس اول و دوم اونجا بودم، بعد رفتم مدرسه اسلام همون دور و برای جلفا بود بازم. بعد که اومدیم اکباتان دیگه مدرسه های اکباتان بودیم دیگه، از کلاس چهارم به بعد. عمویان بودیم عمویان و ماره یادم نیست دبیرستان بود یا نه. عمویان فقط عمویان. اوکی پس دبیرستان رفتیم عمویان. اما کلاسه قبل از دبیرستانش یه جایی تو فاز دو، اون تای فاز دو کنار فرودگاه توی مدرسه بزرگ اونجا بود. صادقین صادقه شاید نمیدونم فاز دو. فاز دو نه، فاز دو آخه یه چیز خیلی دراز و یه استریپ فاز دو. آره چیزای دیگه آره گرد و نزدیک فرودگاه. آره فرودگاه ارتشی هم فرودگاه چیزم نبود. آره فرودگاه نظامی بود. نه این پشت فرودگاه بود، تعمیرگاه و ایناشون بود. نه ولی تمام نظامی از اونجا انجام میشد. پشت فرودگاه بود، خیلی چیزای مختلف. آره آشیانه داشت. الان که نمیدونم چه خبره، اما اون موقع فرودگاه چیز بود دیگه، بین‌المللی بود. الان نمیدونم رفته اون فرودگاه بین‌المللی، رفته فرودگاه امام و یکم تغییر کرده. من خودم اماماد بود، تعمیرگاه های ایناشون بود. آره خیلی خوشحال شدم که اکباتانی. آره اصلا یه داشی شدن اصلا. آره دیگه اگر که عشق ما به شما اینجا بود پله ها رفت بالا. اتفاقا دیروز پیروز یه فیلم دیدم از یه یوتیوبر دیگه، نمیدونم میشناسینش، جک سپتیکای میشناسین شما یا نه؟ آره یه فیلم دیدم که چیزایی که ریویو میکرد راجب چیز بود، این چیزای به اصطلاح خودشون کرینج، یعنی چیز نبخشین کرینج نبخشین، چیزای وحشتناکی که خودش ازش میترسه، مثلا از ارتفاع و اینا، مردم کارهای خطرناکی که میکنن. بعد یکی از فیلمایی که گذاشت اکباتان بود، دقیقاً بالا سر خونه ما یکی داشت از روی این لوله های پله های گردی که آره یعنی پله فرار استوانه بلاک های سیمانی هست، از روی این پرید بک فلیپ روی پشت بون اون ور. پارکور یعنی بچه پارکور چیست؟ آره یعنی اما شما فرض کنید 12 طبقه زیرش بود. از روی اون فضای باز پرید، مثلا از پشتم پرید، یعنی نمیدید کجا داره میپره. خلاصه اون آره جک سپتیکا که دیگه یکی از بزرگان یوتیوب دنیاست. آره پارکور اونم بزرگ داره. بعد دانشگاه تموم شد رفتید سر کار، کی تصمیم به مهاجرت گرفتید؟ نه اون بعد یه سال و نیم چی شد؟ هم بعد از یه سال و نیم اومدیم دیگه. اومدیم کانادا در واقع سال 2001 بود اومدیم دیگه. شما خیلی اینجا بیابون بود، شما موقع که اومدیم اینجا جنگل بود. هم اونقدر هم چیز نبود، هنوز ساخته شده بود. داره یکم بیابون تر بود اما اونقدر. آره سال در واقع چیز بود. حالا تصمیم به اومدنم نه، من آدمی هم که مثلا مثل خاک رسوب میکنم اونجایی که هستم. خیلی اهل جا به جا شدن و اینا مثلا اونطوری نیستم، اما اگه یه دفعه تصمیم بگیرم جا به جا بشم جا به جا میشم.
اما مثلا فرض کن شما، من دوست داشتم حالا گفتم به به رفتم سر کار و ایران و داشتم کار میکردم، گفتم خوب کار کنم وضع مملکتو من بهتر میکنم، من دنیا رو بهتر میکنم، من تو دهن این دولت میزنم، خلاصه نمیدونید کلی با خودم فکر کرده بودم که چیکار میکنم. بعد چیز بود، یه دو سالی که رفتم سر کار دیدم که مثلا چه جوری و وضع چه جوری و اینا. نه تو دهن شما زد. آره یکم هم چیزی خورد تو دهنم. برعکس شد. آره نه یعنی مثلا سیستم یه جوری بود که مثلا روحیه من مثلا نمیتونستم اونجا آدم صادق باشه و کاراشو درست انجام بده و یعنی شما حالا مثلا یکم دیتیل اگه بخوام بگم، شما مثلا فرض کنین آدما مجبور بودن که در یه حدی دروغ بگن و تقلب کنن که کارشون بره جلو. این مثلا یکم با روحیه من خب چیز نبود. من وقتی که سیستم یه جوری بود که یارو آدم خوبی بود اما خب اگه مثلا کاری نمی کرد، یه کلکی نمی زد، عقب میمون، زندگیش میمون بدبخت، یعنی مثلا بعد از این قضايا استفاده میکرد که بره جلو. بعد خلاصه منم گفته بودم آها که زندگیمون اینه دیگه، باید چیکار کنیم، یکم باید بسوزیم و بسازیم. بعد یکی از دوستام که مثلا کانادا بود پشت اومد پروی ما، بعد یکم نال فلافسو کنم تا خفه نشدم با اجازتون. اومد پلو ما تعریف کرد که مثلا آها که مثلا کانادا اینجوری و مثلا همه مثلا سیستم رو صداقت مثلا میره جلو و مردم مثلا چیزن و با هم اخلاقشون خوب لبخند. مثلا یه چیزی که برای من خیلی جالب بود این بود که مثلا میگفتش آره مثلا داری تو خیابون رد میشه که از جلوت میاد مثلا همدیگر نگاه میکنین مثلا لبخند میزنین فرض کن. گفتم یعنی چی این که اصلا ایران زیاد چش تو چش بشین باید همدیگر رو آره مثلا ایران چش تو چش میذاری آره چه مثلا یه چیز استانداردی بود. بعد من که مثلا یه حالت حس ریلکس تری بهم دست داد که مثلا او به بچه خوب پس اوکی اگه مثلا انقدر سالم تره آدم مثلا اعصابش راحت تره پس پاشو بریم. خلاصه دکونو بستیم و اومدیم جای شما خالی مستقل بذاری. البته از یه طرف هم با خودم فکر میکنم که اگه مثلا امثال من و اینا هی هر کی پاش از ایران بیاد بیرون مثلا خب ایران خالی میشه، خلع میشه، کسی دیگه نیست که مثلا بتونه دستی به سر روش بکشه و اینا به چرخونه کار. از یه طرف هم میگم ای بابا ما از اونا بودیم که مثلا فرار کردیم اومدیم بیرون یه جایی که خیلی خودمون رو درگیر نکنیم بخوایم چیزی رو درست کنیم. زندگی خودم برام مهمتر بود. نمیدونم یه چیزیه که آدم های راجبش فکر میکنه. بعد اومدید مستقیم اومدید ونکوور یا جای دیگه از کانادا بودید؟ نه من به صورت دانشجویی اومدم، رفتم سایمون فریزر اینجا سفیوال مشترک داریم. شما اومدین اینجا سایمون فریزر؟ من از اکواتان مستقیم از اکواتان صادر شدم به سایمون فریزر SFU. آره خوش آمدید. سایمون فریزر چی خوندید؟ اینجا مایکرو الکترونیک یعنی مثل حالت دیزاین طراحی آی سی ها و اینا هستش. کم کم دارم خفه میشم اینجا. میخوای اگه میخوای میتونیم بین یه آویزی برای خودتون بیارید؟ نه من کلا مشکلاتم که داره بروز میکنه. نگران نباش. نه میگم اگر که حالا اگر که روزه نیستید میتونید بریم برای خودتون. خواهش میکنم. آره نه این سایمون فریزر بودم یه دو سه سالی و مسترمو گرفتم دیگه اینجا. آره چجوری بود اونجا؟ اوضاع خوب بود؟ امکانات بهتر بود؟ اینجا آره مثلا جالب بود دانشگاه تهران آدم به زور نمره میگرفت اما اینجا که اومدم هم تو آدم داره الکی نمره میگیره و میری جلو. یه من خیلی سعی کردم به ذهن بچه های اینجا منتقل کنم ولی باور نمیکنه. آره اینجا یه باور نمیکنم و باور دارن که خیلی دانشگاه اینجا سخته. البته شما مستر خوندی یا دوره لیسانس؟ آره اندرگراد اگر میخوندی بهت میگم میرم یه اندرگراد اینجا میخونم فقط واسه اینکه نشون اندرگراد. آره میگن سخت‌تره البته خب خیلی هم سنگینه. شاید هم چیز دیگه، شاید هم مثلا سیستم چون فرق میکنه میدونی یکم به این ربط داره که آدم بهش خوش میگذره یا نه موقع درس خوندن. اگه به شما خوش بگذره نمرت خوب میشه، بهت خوش نگذره نمرت بد میشه. آره مثلا من تو ایران یادمه مثلا اول که شروع کردم دانشگاه رو نمره هام خوب بود، بعد شروع کردن نمره ها رفت پایین رفت پایین رفت پایین رفت پایین. یه چیزای سخت و سنگینی هم میخوندم و تازه هم
با همسر آینده آشنا شده بودم و دیگه اصلا حواسم نبود. بعد رفت دیگه نزدیک 12 حد افتادن بود، میگفتن میافتی دیگه زیر 12. رسیدم اونجا، بعد از اونجا دوباره برگشت بالا و مثلا معدلم نمره ها مثلا نزدیک 16 اینا شد دیگه. اوسیلیت کرد. آره یه حرکت سینوسی انجام داد. آخراش واقعا مثلا آخرای دانشگاه بیشتر بهم خوش میگذشت، مثلا روحیم بهتر بود، مثلا حواسم به درس ها بهتر بود، به نظرم جالب تر بود. اونطوری آدم مثلا نمرش میاد بالا. اینجا فکر کنم اولا که مثلا مستر یکم خیلی سبکتر بود، یعنی شما در طول 2-3 که شما اینجا هستین مثلا مستر آف اپلاید ساینس، حالا مثلا اینجوری بود که شما 4 کورس باید میگرفتین در برای تمام دوره، خیلی سنگینیش کم بود. بعدم شما فوکس میکردی رو اون کاری که مثلا دوست داری انجام بدی، مثلا اون پروژه رو مثلا میخواستی یه بری جلو که پروژه جالبی بود واسه من و مثلا دوست داشتم ببرم جلو، واسه همین آدم اتوماتیک هم لودش کم بود، وقت داشت وقت بذاره، مثلا چیز بود بیشتر خوش میگذره و آدم واسه همین نمرش هم نچرالی بهتر میشه. ایده یوتیوب از کجا؟ نه زوده بابا، بابا هنوز زود بابا کجا، ما سنم از این حرفا خیلی بیشتره تا شما یه دفعه برسی به یوتیوب. آره بابا الان 2003 چهاریم تازه، درسته؟ آره بابا مازه با 10 دیگه مونده تا یوتیوب. یوتیوب نبود چند 2002 اومد یوتیوب؟ نه نه آقا یوتیوب خیلی دیرتر اومد. یه موقعی یوتیوب اومد که یادم تازه اون اولام که یوتیوب اومد نمیدونم هکش میکردن تمام صفحه یوتیوب، مثلا فلاش میزد رنگاش خراب میشد و نمیدونم اون موقع بیبی بود تازه. یوتیوب زوده صاحب کنید 2003 شا بعد 14 فوریه 2005 یوتیوب آره لانچ شد. خب چجوری بود اوضاع دانشگاه اینجا؟ با استادتون خوب بودید؟ آره استاد بودم، یه سوپروایزر داشتم، آدم خوبی بود. سوپروایزر سوپروایزر جناب آقای مارک، اگه اسمشو درست تلفظ کنم سیرزیکی نمیدونم درست تلفظ کردید. آره خلاصه ایشون اوکراینی بود. مال کجا بود نمیدونم، میتونم بگم اروپای شرقی بود. اما با عذرخواهی از استاد عزیز اگه داره این پادکست رو گوش میده، یادم نیست مال کجا بود. فکر کنم مثلا فرض کن لهستان مانند یه چیز اینطوری به فکرم میرسه، اما شاید اشتباه دارم میکنم. بعد پروژه اینا با حال انجام دادین اونجا؟ پروژه هم خوب، چیزای الکترونیکی دیگه، در واقع مثلا همین هم خوب بود هم بد بود. از این نظر خوب بود که مثلا خیلی چیزای جدید روش یاد گرفتم، از این نظر بد بود که وقتی آدم یه چیزی رو تو اون رشته آی سی وقتی شما دارین طراحی میکنین همش با کامپیوتری، یعنی شما داری همش سیمیولیشن انجام میدی که ببینی یه چیزی چجوری کار میکنه، نتیجه تو نمیبینی تا بعد از 1 که مثلا شما اینو بفرستی یه جایی تو تایوان بسازن اون یه سمپلشو برای شما بفرستن اینجا تست کنی، بعد تازه ببینی کارم نمیکنه. فیت میشه آدم. این از اون نظر بده. من بیشتر مثلا همین کاری که الان میکنم و دوست دارم، یا مثلا تو کمپانی های قبلی این بود که شما قطعات دستت بود راحت میذاشتی جلو تست میکردی همونجا میدیدی کار میکنه یا نمیکنه، بعد تصحیحش میکردی بری جلو. تو ساعت مایکرو که خودتون نمیتونید دیگه، برادران تایوانی باید انجام بدن. آره خیلی سیمولیشن و برادران تایوانی و آره. اما اینترنشیپ اون وسطش رفتید؟ اینترنشیپ نرفتم مثلا که نه کلا میدونین آدم سوشیالی من به اون صورت نبودم که بخوام بگردم و برم تو کمپانی‌های دیگه، و دوست داشتم تو باکس خودم بشینم و کارمو بکنم تموم شه بره. با شما هم سوشیال نبودیم 4-5 نفر یادم میدیدن. خوبیه یوتیوب اینه دیگه، یوتیوب خوبیش اینه که مثلا آدم پشت دوربینه کسی رو نمیبینه، اون کار خودش یواشکی. یوتیوب چرا وقتی من گفتم 2 بعدش رفت؟ ما شروع نکردیم، نرفتیم. برگردین آقا، آقا برگرد آقا، من دنده رو بگیر. فکرشو میگردید یه روز حالا شمایی که به قول خودتون سوشال نبودید اینقدر آدم دنبالتون باشه، 40-50 ایمیل روزی بگیرید؟ همه دنبال من 40-50 نه آدم نمیدونه که، به هر حال پیش میان. من آدم نمیدونم چجوری سیستمم، من آدم سوشیالی نیستم از یه جهت، از یه جهتی هم هستم، یعنی اینکه آدم دورم جمع شه و اینا برام سخته،
اما اگه آدما پلوم نباشن یه جای دیگه باشن و من از راه دور باهاشون ارتباط برقرار کنم با هم آسون میشه. نمیدونم بعد برم روان پزشک ببینه که مشکلم چیه. اما خلاصه مثلا اینطوری خب خیلی راحت تره تا مثلا فرض کن توی مهمونی ها شما مثلا بچگی بیایی مثلا من نگاه کنیم میبینی همه دارن آهنگ گذاشتن میرخصن من مثلا واقعی ها یه یویو داشتم یه گوشه میشستم یویو بازی یعنی خودم رو قاطی نمی کردم با بقیه. خیلی سخت بود که البته حالا یوتیوب کمک کرده یکم همچین شاید سنم هست میدونی سنم زیاد شده در یه حدی شدیم ما دیگه پیر شدیم جناب دیگه یکم برام آسون تر شده اما کلا خیلی جمعیت مثلا برام آسون نبود. فارغ التحصیل بشیم؟ فارغ التحصیل بشیم 2003-2004 بعدش بعد فارغ التحصیل چی شد؟ ما فارغ التحصیل که شدیم دیگه رفتم دنبال کار دیگه رفتم دنبال کار و کارم پیدا نکردم و رفتم ایران نه رفتم فیوچر شاپ فیوچر شاپ خدا بیا آرزتش فیوچر شاپ که بست بای فعلی چی بوده؟ فیوچر شاپ یه یه بست بای بود زنجیره ای بود که در واقع وسایل الکترونیکی و همه چی دیگه تلویزیون یخچال کنسول گیم کامپیوتر مانیتور همه چیز هر چیزی که تو برق میخوره اینا یه دونه ازش میفروختن و بست بای خریدش فکر کنم سال 2012 13 بود فکر کنم که دیگه بعد شد بست بای چه جای خوبی بوده برای شما برای کار همه چیز الکترونیکی آره چیز بود اما خب سه ماه هم بیشتر اونجا نبودم چون مثلا 6 ماه داشتم دنبال کار میگشتم دیگه کفگیرمون خورده بود تای دیگ گفتم دیگه باید برم یه جایی کار کنم خلاصه رفتیم اونجا فروشنده چیز بودم فیوچر شاپ بودم یه 3 ماه اینا اون موقع اینطوری بود که یه قسمت خاصش بودین یا چون یه مدت فیوچر شاپ همه چی میفروختن آخه کنسیونی مهم نبود که مثلا تو قسمت دوربینا کار میکنی یخچال هم میتونستی بفروشی ولی الان اینطوری نیست دیگه الان بس اون موقع مثلا هر کی تو قسمت خودش بود مثلا منو گشته بودن تو قسمت کامپیوتر بعد اون موقع کمیسیونی هم بود اصطلاحا آره کمیسیونی بعد من کارم این بود که مردم میخواستن مثلا یه چیز رو خریده بودن برن بیرون مثلا اگه میمدن از من یه سوالی میکردم یه سوال پرسیدی اوکی پس این خود منو ببر اونجا تحویل بده که مثلا بگی من کمکت کردم یه وارانتی هم حالا تو راه بهشون از این آره وارانتی و گارانتی و فلان و اینا چیز بود دیگه آره خوب بود اونم آدم میگم من مثلا خودم همینجوری برام سخت بود آدم ها دورم باشن اون بازی یکم مثلا کمک میکرد که من بتونم با آدم ها یکم صحبت بکنم و اینا اما خب مثلا اکثرا میرفتم پشت این آیلا قایم میشدم کسی منو نبینه اما آره بد نبود مثلا باز خوب بود مثلا یه نفر میومد از آدم یا سوالی میکرد مثلا اونقدر سخت نبود منم سریع دستشون رو میگرفتم میبردمشون پلو پروموشن ها میگفتم آقا بی خود پول زیاد نده بیا این ارزون اینو بردا بخر برو او بعد از 3 ماه کجا رفتی؟ بعد از 3 ماه دیگه بالاخره ویتک رو اگه میشناسین اون دیگه کمپانی کار پیدا کردم که چیز بود کارش مثلا اون شعبه‌ای که تو ریچمون بود در واقع چیز بود تلفن‌های بی سیم درست می‌کردن که البته مثلا بیشتر ویتکو به اسم اسباب بازی‌هاشون احتمالاً می‌شناسن اما این قسمتشون اسباب بازی نبود همش این تلفن‌هاشون خیلی هسته شما انقدر تلفن‌هاشون شما تو فیلم‌های سینمایی نگاه بکنی همش تلفن‌های ویتک نمیدونم پول میدن خودشون رو میکنن تو فیلم‌ها که پروموشن بشه براشون احتمالاً اما آره مثلا اون تلفن‌هاشون رو ما طراحی می‌کردیم که کار الکترونیکی بود دیگه یه 2 سال اونجا بودیم خوب بود خوش گذشت بعد نبود خیلی چیز کمپانی اصل کمپانی چینیه واسه همین خیلی استریکت مثلا که قیمتا رو بیاره پایین و شما مثلا شما فرض کنید نمیتونستیم بریم هر قطعه ای می‌خوایم انتخاب کنیم شما اونها یه لیست خودشونو داشتن میگفتن اگه می‌خوای تلفن درست کنی بعد از این قطعه های ما انتخاب کنیم چون تعداد والیومشون هم اصطلاحا خیلی زیاد بود مثلا تلفن همه دنیا میدادن دیگه اصلا مثلا 10 میلیون تلفن داره تولید میکنه بعد وقتی تو اون تعداد میشه قطعات میشه 1 سنت 2 سنت بعد واسه شون 0.5 سنت هم دیگه ارزش پیدا میکنه میگه شما اگه بتونی مقاومت رو 0.5 سنت بیاری پایین تو 1 میلیون مثلا 10 میلیون تلفن یه رفعه میشه مثلا 1 میلیون دلار واسه ما خرجمون میاد پایین
خیلی آنو میذارم. آره خیلی کمپانی بزرگی البته. بعدم چیز شد، بعد از 2 سال یه دفعه هممون رو ریختن بیرون، گفتن آقا ونکوور کلن، حالا حقوقی هم به ما نمیدادن، حقوقش به نسبت جاهای دیگه خیلی پایین بود. چندرغاز چندرغاز به ما حقوق میدادن، البته چندرغاز اینجا با چندرغاز جاهای دیگه فرق میکنه گفته باشم، اما به نسبت اینجا چندرغاز بود. بعد از 2 سال گفتن که ونکوور کلان یه جای گرونیه که ما بیزنس داشته باشیم، همه یا رفتن سیستم الکترونیک و اینا رو همه رو ریختن بیرون، یه مثلا 2-3 نفر آدمای اصلی رو فقط نگه داشتن که یه چند تا پروژه رو تا ته برسونن و خلاص انداختن ما رو بیرون دیگه، جای شما خالی. بعد ما هم دوباره یکی دو ماهی رو هوا بودیم تا یکی از دوستامون که رفت توی کمپانی جدیدی به اسم Pacific Design Engineering، یه کمپانی کوچیکی بود که رفت اونجا و منم معرفی کرد و منم رفتم اونجا، که اونجا خیلی جالب بود، کمپانی کوچیکی بود اما همه کار دیگه دست خودت بود دیگه، میدونی چون کمپانی های کوچیک آدم چیزای بیشتری رو هندل میکنه، تو کمپانی های بزرگ شما رو میشونن فقط یه گوشه ای از پروژه رو بگیری، کمپانی های کوچیک تر شما پروژه رو از سر تا تاش دیگه تقریبا میگیری دستت. بعد چیز بود اونم که تو برنابی بود، همین کنار بود، استارتاپ بود، نه اونم مثلا سالیان سال بود، مثلا موقعی که رفتم فکر کنم 15 سالی 20 سالی مثلا از عمرش میگذشت، که چیز بودن پروداکت خودشون رو نداشتن، دیزاین میکردن واسه کمپانی های دیگه، یعنی کمپانی های دیگه میومدن به ما میگفتن که آقا ما یه همچین محصولی میخوایم، ما میشستیم مثلا براشون طراحی میکردیم که میگفتیم اینطوری باید انجام بشه و فلان و اینا، بیشتر با کاستومرای بزرگ سر کار داشتیم که میخواستن یه محصولی رو درست بکنن، که مثلا فرض کنیم کمپانی یکی از چیزایی یادتونه یه دوره اینجا مد شده بود روی این قالپاقای تایرهای ماشینا بود، یه مثلا تبلیغاتی میذارن که چرخ ماشین که میچرخه این تبلیغ صاف وای میذاره، نمیدونم اگه یادتون باشه یه دوره مد شده بود تایره رولز رویس. اون مثلا چیز بود، اون مثلا طراحی مکانیکال این کمپانی بود، اینا مثلا درست کرده بودن براش. اونجا خوبیش همین بود که آدم مثلا رشته های مختلف کار میکرد، اینطوری چون هر کاستومری یه پروداکت مختلفی میخواست، شما ممکن بود واسه هواپیما طراحی کنی، واسه ماشین مسابقه طراحی کنی، واسه نمیدونم فقط الکترونیک نبود، یعنی ممکن بود که مکانیکی هم باشه، ممکن بود نه، به هر حال الکترونیک و مکانیک و اینا همیشه با هم دیگه است. مثلا شما چیز الکترونیک که دیزاین میکنی هم تو یه بورد خالی رو دست کسی نمیدی که، باید بره تو یه جلدی، باید فلان بشه، همیشه یه سری گروهی با هم هستن، مکانیکال و نمیدونم سافتور و الکترونیک، این سه تا همیشه معمولا با هم هم. درست. بعد اینا مثلا همه این آدم ها رو داشتن، اما مثلا شما فکرشو بکنید که واسه رشته های مختلف طراحی میکردم، مثلا یه چیزی طراحی کرده بودیم که مال یه مدیکال کمپانی بود، واسه این مثلا یه نوری میداد که مثلا سرطان رو تشخیص بده مثلا توی دهن آدم ها. یکی دیگه بود که مثلا همون مال هواپیما بود که مثلا سیستم آبرسانیه مثلا چه میدونم توالت ها و اینا و هواپیما رو کنترل میکرد، یه چیزای متنوعی بود، مثلا این آدم حوصله‌اش سر نمی‌رفت چیزای مختلفم میومد دستش. اونجا شما بودید؟ یه 2 سالی هم اونجا بودیم جای شما خالی. بعدش هم میگم منم هر کدوم از اینا که میرفتم نمیخواستم برم بیرون، این دست تقدیر ما رو میکشید بیرون میبرد بارا با خود. هر جا رفتن ورشکسته شد، حالا نمیدونم میخواستن توب کنن نمیشده. آره ما رو مینداختن بیرون. این دفعه قبلی که این کمپانی همه رو لی‌آف کردن ریختن بیرون، این یکی کمپانی نشسته بودم داشتم زندگیمو میکردم، اون کاری هم نداشتم، یکی اومد سراغم گفت آقا کار جدید میخواد، از این ریکروترها استراحن کار پیدا میکنن، اومد به من گفت و من گفتم حالا چکی میکنیم ببینیم چیه، بعد کمپانی جدید رو چک کردم دیدم که ای چه کمپانی جالبیه. بعد چیز بود، از سر سیری هم مثلا میگم من حالا نمیخواستم جا به جاشم، واسه همین وقتی آدم میره اینترویو خوبیش اینه که آدم وقتی شما واقعا اون جاب و حالا اونقدر میگی اگه نگرفتم هم نگرفتم اونقدر آدم نمیترسه، نگران نیست. وقتی داری مثلا اینترویو میکنی با طرف با خیال راحت حرف میزنی، میگه آقا من همینم که هستم، میخوای بخونه میخوای نخون. بعد اونام که مثلا میبینن اعتماد به نفس داری میگه آره یارو حتما خیلی کارش درسته، بیا بگیریمش مثلا. خلاصه اونام
گرفتن ما رو. کمپانی جدید اون موقع که منو گرفتن اسمش تلفلکس بود. بعد اون تلفلکس این شعبهش رو فروخ به یه کمپانی دیگه، این شعبه اسمش شد سی ستار سولوشنز. آها یه هفته پیش با هم دیگه نگاه کردیم دیگه، قطعات بوت و اینا چیز میکرد. آره چیزای الکترونیک و مکانیکال چیز درست میکنن، برای قایقا درست میکنن، چیزای کنترلش دیگه، مثل فرمونش و مثلا کامپیوتر مرکزیش و سیلندراش که حرکت میده و موتوراش و این چیز، موتور قایق نه، موتورای دیگه. این چیزا رو مثلا درست، اتفاقا اونم کمپانی بزرگیه، یه مثلا خودشون میگفتن که 80% مارکت آمریکای شمالی دست ایناست، تو اون چیزی که طراحی میکنن. مثلا همه مثلا کاستومرای مهم هم داشتن، مثلا یاماها و چی میگن، این چیزایی که موتور قایق رو طراحی میکردن، این کمپانیای بزرگ مثلا با هم کار میکردیم در واقع. اونجا چجوری بود؟ اوضاع خوب بود؟ خوش گذشت؟ اونجا خوب بود، آره کلن هر جا که میرفتن آدم ها خوب بودن. همه تیمای خوبی بودن. این آخری هم دیگه خیلی موندم، فکر کنم یه 6-7 سال اینجا بودم که خیلی تیم خوبی بودن و با هم کار میکردیم و میگم بازم چیزهای مختلف، دیسیپلینای مختلف، مکانیک و سافتور و الکترونیک. و یکی از خوبیاش این بود که مثلا کمپانی آدمای الکترونیکش کم بود. مثلا الکترونیکا از همه کمتر بودن، شاید مثلا 4-5 نفر الکترونیک داشته کمپانی بزرگ، بعد یه نفر مثلا 10-15 تا مثلا سافتور داشت، بعد یه نفر 20-30 تا 40 تا مثلا آدمای مکانیکال داشت، بعدم کارخونه داشت. مثلا اونجا خودش مثلا کارخونه های همونجا تو ریچموند 3 تا ساختمون دارن، کارخونه است که مثلا بعد شعبه دارن جاهای مختلف دنیا. بعد خوبیش این بود که شما با چون الکترونیکش کم بود، بیشتر پروژه ها دست خودت بود، مرد خودت بودی تو کار، میدونی. همه آدما منتظر تو بودن. بعد هیچ چیزی آدم هی مثلا روی چیزهای مختلف پروژه، مثلا شاید 4-5 تا پروژه در آن واحد آدم داشت کار میکرد که بعدش چیز بود دیگه، از نظر یادگیری و مثلا تنوع کار خوب بود. که در واقع دیگه اونجا حالا میتونیم برسیم به یوتیوب. تو اون کمپانی که بودم شروع کردم یوتیوب درست کردن. حالا تو قبل از اینکه درست کنی که باش آشنا شدین، یعنی چجوری اصلا یوتیوب؟ من اکانتمو که نگاه میکنم سال 2007 من مثلا که اکانتمو درست کردم اونجا. حالا همینطوری فکر کنم، نمیدونم چرا درست کردم اکانت، برای چی درست کردم یادم نیست. فکر کنم سابسکرایب کنید به بنده خدایی. اصلا موقع نمیدونستم سابسکرایب یعنی چی، اما خب یه اکانتی درست کردم. شاید مثلا فکر میکردم فیلم شیر کنم با فامیلام اینا، نمیدونم درست کردم اما هیچی هم نذاشته بودم. بعد یوتیوب ما میرفتیم فیلم ببینیم، هم تا مثلا دیگه مود شده بود آدم ها میرفتن توش فیلم ببینن. بعد دیدم که یکی دوتا از دوستام دور و برم فیلم میسازن میذارن اون تو که مردم ببینن، برام جالب بود. حالا من قبل از یوتیوب بعدم نمیومد که یه چیز سوشیال مانندی درست بکنم، یه چیزی مثلا فرض کن راجع به الکترونیک بذارم. یه وبسایت درست کرده بودم واسه خودم که میومدم مثلا اطلاعات الکترونیکی رو با مثلا یکم جدی توش مینوشتم، سعی میکردم ساده بنویسم که مردم متوجه شن و اینا. دوست داشتم که مثلا یه چیزی بذارم اونجا، مردم از دو سراسر دنیا بیان تماشا بکنن، مثلا مطالب منو بخونن و مثلا سوال دارن بپرسن و فلان و اینا. بعدم نمیومد از این کار. بعد یه وبسایتی درست کردم، بعد یه چند ماه بعدش دیدم که من دارم با ویکی‌پدیا در واقع مسابقه میدم. گفتم پس ما به جایی نمیرسیم، ویکی‌پدیا مثلا همه اینا رو مثلا نوشته و دیتیلش بیشتره. بعد که دیدم دوستام دارن درست میکنن، حالا منم چیز بود، نمیدونم سخت بود برام تصویر. خب مثلا آدم یه چیزی مینویسه، یکی میاد میخونه، آدم کسی نمیدونه، اما فرض کن تصویر تو بخوای بذاری، خب یه دفعه خیلی سخت‌تر میشه، خیلی اینتیمت‌تر میشه یه اون رابطه. آره مثلا اون وقت سنگین‌تر میشه. بعد منم مثلا، اما برام جالب بود که اونا مثلا فیلم میساختن، مثلا خوشم اومده بود. بعد با خودم گفتم که، حالا با خودم نگفتم البته، مثلا یه موقعی آدم چیزه مثلا نشسته رو این ایده‌اش، یه دفعه یه چیزی پاپ میکنه بیرون. مثلا وقتی یه چیزی پس کلت باشه بالاخره یه چیزی ازش در میاد. یه دفعه مثلا یادم افتاد که من چقدر
فقط واسه فیلمام که برق منو نمیگیره که مثلا تو زندگی روزمره آدم الکترونیکی هی اشتباه پیش میاد. شما مثلا چه میدونم دیدین این مهندسای مکانیک یا مثلا فرض کنین این نجارا و اینا اگه نگاهشون بکنین مثلا اون یکی یه انگشت نداره. چیزایی که تو زندگی آدم پیش میاد، تو کار پیش میاد دیگه، اونطوری نیستش که آدم داره کار میکنه همه چی گل و بلبل باشه و تر و تمیز بره جلو. بعد یادم افتاد که من این همه بلا سرم اومده، بیا مثلا راجب اون بلاها یه چیزی درست کنم، مثلا یه فیلم درست کنم بذارم اونجا خنده دارم میشه. بعد یه فیلم همون درست کردم که اولین فیلمم بود که تفنگ چیز داشتم که برق ازش میاد بیرون، ESD گان بهش میگن، که از سرش برق میپرید بیرون واسه تست چیزای الکترونیکی. بعد یادم افتاد که من چقدر اشتباهی با خودم رو برق گرفته با این تفنگ. واقعیش مثلا داشتم تست میکردم، اشتباهی منو برق گرفته. گفتم همون اشتباهاتو من بذارم تو این فیلمم، بذارم تو یوتیوب. گذاشتم و بعدش مثلا فیلم رو درست کردم و گذاشتم و که فیلمم چه میدونم یه دو سه دقیقه است مثلا، که اونم مثلا شیرش کردم با دوستام و مثلا سر کار و اینا، و ریاکشن هاشون خوب بود، یعنی مثلا دیدن مثلا خوششون اومده بود و میخندیدن و مثلا فلان و اینا. بعد به نظرم یعنی همون برام جالب بود که مثلا اینا خوششون اومده، من فکر نمی‌کردم مثلا بزرگ باشه، دیدم که مثلا دور و بریا می‌بینن براش خنده داره، قوت قلبی بود برای من که بعدش شروع کردم دیگه مثلا یه 2-3-4 تا فیلم دیگه هم همینطوری درست کردم، تا اینکه بالاخره مثلا اون اولیه گفتم گذاشتمش تو ردیت و یه دفعه بوش. اما اولیه رو اون فقط ویدیو اول بود که رفتین تو ردیت و گفتین که متفاوت شد، یه ویدیو دیگه بود اون فیلم اولیه، همون اولیه که درست کردم، همون یه دفعه مثلا ویو زیاد داشت و تعداد زیاد مثلا دیده شد و اون خوب بود. بعد از همون اول با همین اسم الکترو بوم شروع کردین یا نه اول که میگم مثلا من نمیدونستم یوتیوب چجوری کار میکنه، من اول اسم کانالم رو گذاشته بودم مهدی صدقدار. بعد خب خیلی چیز پیچیده ای واسه خارجی ها که یادشون بمونه خارجی ها دنبال کردن و تلفظش و آره. بعد با خودم فکر کردم که چیکار کنم، رفتم مثلا یه فکری کردم و این اسم فیلم اسم الکترو بوم رو واسه خودم اختراع کردم، سر هم کردم گذاشتم مثلا روش و یکم آسون تر شد دیگه واسه مردم. یه سوالی در مورد این همون حالا ویدیوی اول که به هر حال شما حالا قبلا توی گفتید توی کار و زندگی و اینا به هر حال شاید برق گرفته بودتون به صورت حالا تصادفی، ولی فکر می‌کنم تو این ویدیو باید یه برنامه‌ای می‌چیدی که دوباره دونسته به خودتون شوک بزنید. آره. این چجوری بود داستانش؟ که آدم تا خود میدونه که میخواد یه داستانی سرش بیاد خب سخت. آره دقیقا دیگه، مشکل این بود دیگه. من که حالا همین با خودم گفتم که بابا من که 100 بار منو برق گرفت اشتباهی، حالا یه بار دیگه هم روش به خاطر فیلم. بعد مثلا اون برنامه این بود که من بگم آره مثلا این از سرش برق میاد بیرون، بعد اینو بیارم بعضی که خودم این برقه بزنه به انگشتم برق منو بگیره، برنامه این بود. بعد گفتم این که منو برق گرفته قبلا نمیکشه که، حالا یه بار دیگه میزنیم. اما مثلا وقتی اومدم فیلم بگیرم دیدم هر دفعه که اینو میارم نزدیک این شکلی میشه، یعنی نمیتونستم قیافم و مثلا شما میخواید انگار سورپرایز شدی دیگه، انگار هیچ اتفاق نیفتاد اینو بیارید از یک دیش یه دفعه برق بگیرت مثلا ریاکشن داشته باشی. اما هر دفعه میخواستم بزنم چون انتظار داشتم که درد داره و الان یه پدرم در میاد قیافم اینطوری میشه، بعد گفتم اینطوری نمیشه، بعد یه کاری بکنم که بتونم مثلا برق منو نگیره واقعا که بدونم مثلا دردم نمیاد، بعد اون ریاکشنشو باید اکت کنم که مثلا خوب در بیاد. بعد اومدم چیز کنم، من اون موقع خونمون ابزار مبزار نداشتم، مثلا سیم لحیم داشتم، با سیم لحیم اینو مثلا سیم لحیم میدونین چی که با لحیم میکنم؟ آره بله. آره این سیم لحیمو با چسب پشت انگشتم چسبوندم و داشتم وصلش کردم به یه جایی، گفتم این برقو میذارم به سیم لحیمه که تو تن من نره، از سیم رد شه که مثلا من دردم نیاد. بعد هی اینو یه به کجا وصل بود برش؟ اون مثلا به زمین وصل بود دیگه، به زمین همون دستگاه وصل بود که در واقع برق برمیگشت تو خود دستگاه. بعد من گفتم اوکی من مثلا اینو میذارم، هی مثلا اینطوری میکردم و میپریدم هوا، بعد هی فیلمامو مثلا من 100 بار نگاه میکنم، یعنی مثلا ممکنه 50-60 بار، مخصوصا این اینایی که ریاکشن داره توش نگاه میکنم ببینم که کدومش ریاکشنش واقعیه، مثلا چون مثلا یه چیزی میکنم مثلا خیلی فیک در میاد، یه افتضاحی شد مثلا واقعی نیست، هی مثلا تکرار میکنم تا یه بارش مثلا خیلی به نظر واقعی بیاد.
بعد هی داشتم تکرار میکردم هی چقدر بده و فلان و اینا. بعد سیم لحیم هم سیم به درد بخوری نیستش، سیم واقعی نیستش که، سیم ما لحیم کاری راحت میشکنه. بعد یه بار این شکست، ما هم خبر نداشتم دیگه، من اشتباهی زدم به خودم، عالی شد. بعد اون دیگه از همش واقعی تر شد. خلاصه شانسی بود که حالا شما تا حالا کسی برق گرفته تست مثلا تا به حال برق جدی گرفته شما رو؟ جدی نه، جدی نبوده. تو چی؟ برام خیلی جزئی تو. من یه خاطره دارم، من پدرم دست به تعمیرشون خوب بود، هر چیزی تو خونه خراب میشد خودشون تعمیر میکردن. نه من یادم ما یه سشوار داشتیم این خراب شده بود، بعد داره نمیدونم چرا اینو گذاشته بودن مثلا دم در باز بود به برق نبود، ولی خب مثلا داشتن یه کاری توش میکردن و اینا. الان مثلا تو اون شور بچگی و اینا گفتم این چیزی نیست که، اینو زدمش به برق و گرفتمش دستم. این قشنگ یادمه، این اون یه برق میخواد بگیری یه صدا میده، اون صدا رو داد و زد، اصلا یه جیغی که مثلا هیچ کم خونه نبود با. یعنی اگر که اتفاق میافتاد خیلی بدتر میشد، ولی دستم خورد به یکی از این مداراش و اینا یه جرقه زد، یه پرت شدی ایران یا اینجا؟ نه نه ایران بود، اینو پرت کردم و دیگه اصلا از برقم درش نیاوردم، من رفتم بعد پرت و اینا نشدی رو زمین، این سشواره رو پرت کردم. یعنی چیزی که آدمه، اون صدای خیلی زیاد بود برام، شوکه چجوری بود، خیلی درد داشت، بعد بو سوختگی اومد و اینا دیگه اصلا گذاشتمش رفتم. یعنی گفتم اینو خدا بابام بیاد بکشه بیرون و من نیستم. بعد با اومد شکسته بود سشواره و اینا، گفت چی شده؟ میدونم چی شده؟ من یه بار برق گرفتم و دیگه برام کافیه دیگه، هیچ وقت دیگه دوست ندارم برق بگیرم. من یه بار که کوچیک بودم البته برق نگرفت، ولی یه خرابکاری مشتی کردم، یادم یه باغچه‌ای داشتیم. بعد دور باغ به دیوارا روی کار سیمکشی شده بود واسه چراغایی که دور تا دور باغ بود. بعد من خب بچه بودیم اینا، کنار دیوار شروع کردیم آتیش درست کردن، حالا فرهاد نمیدونم یادش یا نه. بعد آتیش آره دیگه زیر دیوار بود، خب حرارت آتیش کاری کرد که این سیمه آب شه، سیمه اون چراغا آب شه. فکر میکنم حالا گذشت مثلا شب شد میخواستن چراغا رو روشن کنن، چراغا رو روشن کردیم آتیش سوزی شد. من داشتم میدیدم از همونجا آتیش شروع شد رفت، بعد منم دنبال آتیش دارم میدوام اینطوری اومد همه جا تو اومد دم کنتور و بعد اونم دیگه برق چیز بود، شهر بود و من خیلی ترسیدم. برق اسمان رفت، برق اسمانو به خاطر یه آدم، آره یه برق اون منطقه بود، ولی خیلی ترسیدم. فکر کردم واقعا الان شهر میخواد منفجر شه. آره فیوز میوزم که نداشتین دیگه، دیگه رفت تا دم کنتور. ابتدایی بود ستاپی که اون از دم کنتور کشیده بودن. آخه ایران هم که من یادم مثلا فیوزه میسوخت هم یوردن جاش میخ میذاشتن مثلا سخت‌تر بسوزه. من از بچگی برق زیاد گرفته منو یادش بخیر. ما اولین برقی که منو گرفت چیز بود، فرست تایمتون که بود؟ فرست تایم؟ بحبه اون فرست تایم آدم هیچ وقت یادش نه. اون چیه کولرهای ارج هستش اون سقف؟ بله بله اینا ماشالله نمیم سیستم های استاندارداشون هم که ماشالله درجه یک. این بدنش اتصالی داده بود به برق. بعد ما میرفتیم بالا پشتمون اون قایم موشک بازی میکردیم، بعد برادرم اومد گفتش که مهدی پشت بیا اینجا، این چیه بیا دست بزن به این، چرا دست بزن دست دست بزن بیا چه برادری چی چی برادر. آره منم دست زدم برق گرفت، خیلی باحال بود مثلا. ای بابا خالص اولیش اون بود مثلا اتصالی داده بود به کولره، بعد دفعه بعدش من برق رو گرفتم. میگم همه سیستما یکم همچین استانداردا زیر صفر بود. این مثلا آداپتورمونه که می‌زنیم به برق، میله هاش بیرون بود نمیدونم. خیلی بعد من گفتم بذار اینا رو بگیرم ببینم چی میشه، قشنگ دوتا پایه ها رو اینطوری گرفتم، یعنی یه دادی زدم و شوت شدم عقب. جای شما خالی. گفتم چه اشتباهی کردم. بعد دوباره دفعه بعدش نمیدونم دیگه به هی بزرگتر میشدم و کارهای خرکی ترم میکردم دیگه. مثلا رفته بودم داشتم یه
اجاقی رو که از این پیلوت برقی یاداش داشتم تعمیر میکردم و نمیدونم پیچ کوچیمو کردم توش، اونجا منو برق گرفت دیگه، عادت کرده بودم تقریبا دیگه. سوالش یه جوریه 220 به 110 کدومشو بیشتر دوست داری؟ 220 خیلی لذت بخشتر. آدم مرد و پیش چشمش میبینه. 220 همیشه میگیره، خاصیتش اینه. چون ولتاژش زیاده خیلی راحت تر میگیره آدم، شما هر جور بهش دست بزنی حسش میکنی میگیری پدرت در میاد. 120 ممکنه حسش نکنی، بسته به اینکه چه جوری دستت چقدر خشک و پوستت چقدر کلفته، مثلا ممکنه حسش نکنی. مثلا من این سر انگشتا ماشاءالله انقدر سوخته کلفت شده، مثلا اگه 120 مثلا همتو نرم دست بزنم، دست مثلا برق ممکنه یه قلقلکی حس بکنم. اگه هر چقدر شما بیشتر فشار بدی دستتو رو اینا، برق بیشتری رد میشه، بعد شروع میکنی حس کردن. اما همون 120 اگه مثلا اینجای دستم کف دستم بیفته که پوستش نازکتره، یه دفعه پرت میکنه آدم هوا. بستگی به کلوفتی پوست و اینا هم داره دیگه. مثلا اگه من پامو بذارم رو 120، کف پای آدم پوستش خیلی کلوفته، بعد مثلا احتمال اینکه حسش بکنی خیلی کمه. مثلا من یادمه روی توی یکی از فیلمام بود، وصلش کردم به یه ترانسی که بتونم ولتاژش رو زیاد کنم، تا 140-150 بردمش بالا، هنوز حسش نمی کردم کف پام. خلاصه اما 220 چون همینطوریش خیلی زیاده، شما هر جایی تنتی بزنی حسش میکنی، مهم نیست. اما اونم باز بسته به آدمش داره. من یادمه مثلا یه دستگاهی داشتیم سر کار، برق مثلا شما برق شهر AC متناوبه، اون دستگاه برق DC درست میکرد، بعد مثلا 250 و 500 و 1000 ولت درست میکرد، اما DC بود، AC نبود. بعد من 250 رو به زور دست میذارم، مثلا میسوختم مثلا دستم، مثلا برام زیاد بود. مثلا یکی از بچه ها بود میمد 1000 رو میگرفت دستش، حس نمیکرد. این شنکه چیزی نیست. خلاصه به آدمش هم مربوطه. یه شوری از نظام عجایب خلقت، شما میدونید دوستتون رو به این حتی معرفی، 1000 دیگه خیلی زیاده. آره نه دو دقیقه بار باید بگیم اینا رو تو خونه امتحان نکن. آره هیچ کی نمیخواد لیمیت خودش رو امتحان کنه ببینه چقدر. نکنین. یه توضیح به ما داستان ولتاژ آمپراژ رو میگید، یه ویدیو داشتید من خیلی خوشم اومد آخه نمیدونم اینجا بسه که من اینو نشینده بودم مردم این حرف رو میزن. اینجا که اومدم و دیدم مردم مثلا تو فیلم های من کامنت میذارن، دیدم که مردم خیلی ها مثلا که بهشون میگن که کارنت یا همون جریان آدم رو میکشه نه ولتاژ. بعد خیلی برام عجیب بود، مثلا این چه حرفیه. بچه من میگه که ما همیشه تو مدرسه به هم میگفتن که مثلا انگلیسیش میگفتن current kills volt jolts، یعنی اینکه ولتاژ اگه بگیری دستت فقط تکونت میده، اما اون جریانه که شما رو میکشه. درست. بعد این من هرسم در اومده بود مثلا دیگه، هی موضوع فیلمام شده بود که من چی میگین چه مزخرفی میگی. چون ولتاژ مثل انرژی میمونه، حالا یه جوری شما اینطوری در نظر بگیریم، یا مثلا فرض کنیم مثل فشار، شما مثلا آب خونه تو که وا میکنی باید یه فشار آبی پشتش باشه که آب خونه جریان پیدا کنه، بعد اون فشاره میشه ولتاژ، جریان آب هم میشه جریان الکترونیکی. یعنی این دوتا از هم جدا نیستن، شما باید اون ولتاژ رو داشته باشی که جریان را بیفته. جریان اگه از یه حدی زیادتر باشه شما رو میکشه، اما اون ولتاژ باید زیاد باشه که جریان رو به اندازه کافی زیاد بکنه که شما بمیری. همینطوری که آدم چیز نیستش که مثلا جریان که تنهایی تو خیابون راه نمیفته برای آدما رو بکشه. یکی باید پشتش باشه. بعد هیچی دیگه، این مردم مثلا اینو میذاره، بعد من عصبانی میشم از دست مردم، این چه مزخرفیه. شما همین تو خیابون بری رو این کنترلای برق و اینا که برق فشار قوی داره، اصلا فشار قوی یعنی همین، فشار قوی یعنی ولتاژ بالا. روش نوشته که های ولتیج مثلا، دی کیرفول. هیچ وقت رو هیچ جا ننوشتن های کارنت، شما نمیدونی جای بخوری. آقا اینجا جریانش زیاد آموزه وارد جریان نشید. آره این شما مثلا چه میدونم یه سیم داشته باشی که 1000 آمپر داره ازش رد میشه، دستتو بگیری به سیمه هیچ چیز نمیشه، مگه اینکه اون ولتاژی که میفته رو تنت از یه حدی بیشتر باشه که یه برقی از تن شما رد شه، وگرنه اون جریانی که داره از جایی رد میشه اصلا کاری به آدم نداره.
تو این تصویری که الان میبینید ایشون یه زی دارن که نشون میده خیلی اوجی یوتیوب هن. پلکشون پلک قدیمی یوتیوب فکر کنم. اون پلک پشت سرتون 100,000 تایی قدیمی یوتیوب. نه نه اون آره اینا پلک های قدیمیه. 100,000 تایی من نمیدونم. دقیقا پشت سرتونه. آره. بچه هره میگی کوچولو. اون یه میلیونیه حالا. اینا قدیمی الان جدیداش یه شکل دیگه است. این نشون میده که شما از قدیمی های یوتیوب. آره بعد اینا هم اینو براشتن واسه من فرستادن خنگا چیز اشتباهی. مثلا گفتن آقا بفرست. بعد اون موقع چه میدونم اون اکانت هم درست کرده بودم مهدی صدقدار براشته بودم یوزرنیم هم مثلا گوشته بودم ام صدقد. بعد اینا براشتن مبارک باشه شما ام صدقد. اسم کانال هم این نیستش این چه براشین بلغور کردیم. خلاصه از روی این شما نمیفهمیم مال منه. خیلی هم مهم نیست. برون یه میلیونیه دیگه درست نوشتن الکترو بوم دیگه این شد. دیگه پرسیدن که چی میخوای زیرش بنویسی مثلا. تقدیم به من. تقدیم به همسر گرامی برای همه سالها. من میخواستم یه قدم دوباره بریم عقب. وقتی که این ویدیو توی ردیت وایرال شد و اینا اون شما داشتی چنل یوتیوب رو میدیدید دیگه فکر میکنم عددا داشت میرفت بالا اینا چه حسی بود اون اوائل اون جالب بود برام مثلا میومدم واسه خودم مثلا نگاه میکردم ببینم امروز کی فیلم منو نگاه کرده. اون موقع مثلا من 12 تا دونه سابسکرایبر داشتم یا خدا. نشستم و مثلا صبح بلند شدم مثلا ریفرش کردم یا فیلم شد 100 تا الله اکبر 100 تا از کجا رفت کف کردم 100 تا سابسکرایبر خیلی زیاد بود. خب به نظرم مثلا 12 تا 100 تا الانم به خدا زیاده حالا. آره مثلا 12 تا 100 تا آدم یه دفعه قش و ضعف میکنه. بعد مثلا دوباره ریفرش کردم شد 200 تا بوم گفتم چه خبره فلان اینا. رفتم نگاه کردم دیدم فیلمم همینطور مثلا شد 100,000 تا ویو 200,000 تا ویو. گفتم چه خبره نمیدونستم فلان اینا. بعد بالاخره یکی ایمیل زد بهم که گفت آقا من فیلم تو رو گذاشتم تو ردیت و خیلی خوب داره میره جلو مبارکت باشه. گفتم دست درد نکنه جوون. مثلا اون موقع نمیدونستم ردیت چی هست و وجود داره و اینا. این مثلا که گذشت تازه آشنا شدم که یه چیزی هست به اسم ردیت. بعد خیلی چیز کردم. بعد اون یکی دوستم که مثلا فیلم میذاش مثلا فرض کن 400 تا سابسکرایبر داشت. گفتم بابا اون خیلی کارش درسته. بعد هی ریفرش کردم میگم چرا 500 تا. گفتم اون که تموم شد رفت تو آینه عقبتون بود دیگه. آره مثلا با سرعت یه دفعه مثلا اون موقعی هم یه موجیه دیگه که مثلا در عرض یکی دو روز میاد و بعدش مثلا آروم میشه دیگه. بله بله. اما جالب بود دیگه مثلا سر این فیلمه 6,000 تا کلن سابسکرایبر مثلا اومد که بعدش دیگه فیلم درست کردم. این ردیت هم یاد گرفته بودم یه فیلم که درست میکردم خودم میرفتم میذاشتم تو ردیت مثلا. بعد به مردم میگفتم فیلمم گوشم اونجا بریم سریع رای بدیم بره بالا. بعد سر این کارا منو بند کردن از ردیت. آقا نمیشه مثلا فیلم خودتو بذاری و مردمو فلان کنی و چیز کنی. خلاص من از ردیت انداختن بیرون. آره تحریم شد. تشویش احزان عمومی از احزان عمومی شما. آره خلاص انداختن ما رو از اونجا بیرون و که حالا مهمم نبود دیگه. مردم خودشون مثلا فیلمای منو میذاشتن و اون روز اول کامنت ها چطور بود؟ جالبه مثلا آدما که یه نفر آدم جدیدی رو میبینن حالا شروع میکنن نمیشناسنش. جالبه مثلا انواع آدم هم هستن. حالا الان خیلی بهتر شده وضع. اما اون موقع مثلا همه مردم گیر میدادن به من که اون ابرواتو برو مثلا وردار این چیه مثلا این برو تمیز تو چرا که کثیفی بابا این ابروها رو اگه وسطشو بر نداری به این هایجینه. بابا هایجین چیه موه تمیزه میشورمش به خدا اون چیزی نیست. من آدم کثیفی نیست. آره خلاصه متلک و بعد مثلا چه میدونم اذیتتون کرد این حرفا. حالا ما یه خاطره داریم که روز اولی که پادکست اون اومد بیرون مقدار کامنت هایی که گرفته بودیم انقدر مثلا اذیت شدیم که میگفتیم خب دیگه این اپیزود اول و آخره دیگه هیچ وقت این کارو نمی کنیم. آره نه اون اولش اینجوری بود یا نه. آره اون اولش خیلی آدم تحت تاثیر کامنت هاست. یه کامنت آدمو میبره تو آسمون، یه کامنت دیگه آدمو میبره تو قعر جهنم. یکم سخت بود. بعد چیز بود مثلا همین که هی به ابرود گیر میدادن و میگفتن فلان کنه اینا و مثلا عصبانی میشدن. بعد مثلا حالا اونا خیلی مهم نبود. من اونقدر کسی نیستم که انقدر تحت تاثیر مثلا حرف مردم باشم راجع به قیافه‌ام. قیافه من خوشت نمیاد به من چه برو فکر کنید.
من از اون بیشتر ناراحت میشم که مثلا تو فیلمم یه اشتباهی کرده باشم، مثلا یکی حالا نه اینکه حرف بعد بزنم، بیاد بگه آقا تو مثلا اشتباه کردی، که مثلا من ببینم این راست میگه، مثلا میگم این همه وقت گذاشتم یه اطلاعات اشتباهی دارم به مردم میدم، مثلا اون منو ناراحت میکنه. اما اون موقع آره مثلا فرض کن مردم گیر داده بودن ابروم، که بعدش که یه فیلم بعدی که درست کردم که یه تفنگ کوچولو درست کرده بودم که گوله فلزی پرت می‌کردم، مثلا تو اون رفتم گفتم اینقدر گیر ندین به ابروی من، بعدش یه آهنگی گذاشتم That's the way I like it، نمیدونم آهنگرش این دیگه، بعد ابرومو اینطوری موج داده بودم تو اون فیلمه که اون دیگه شد مثلا چیزم دیگه، خیلی معروف شد، یه میمم شده تقریبا، یه حالت میمتوری داره. آره دیگه که مثلا چیز دیگه بعدم دیگه خوبه دیگه. جالب از وقتی اون فیلم رو درست کردم که گفتم ابروم همینه که هست و مثلا یه آهنگ روش خوندم و اینا، دیگه هیچ کی کار نداشت با من دیگه. هیچ کی نمیگفت ابرو چه جوریه دیگه، خاطر ابرو مالان. آره اون اولاش هم حالا مثلا هیچ وقت به فکر برداشتن ابرو نرد، یعنی اصلا هیچ وقت نشد که موتیو بردارید برید جلو آینه و نه بابا چه حوصله این کارا رو دارید جلو. البته یه ویدیو دارن تو بخش سیویل، خیلی عجیب این ویدیوه، داشتم یادش بخیر یوتیوب دیلیت که برام گفتش که بعد از سالیان سال، آره یوتیوب اومد گفتش که آقا این داری کار خطرناک میکنی و دیلیتش کرد. قسمت آتیشش دیگه خیلی، آره دیگه مثلا کلا، یعنی بقیه ویدیوها رو من نمیدونم خطرناک نیست. آره مثلا کارهای یوتیوب هم به مرور زمان هی عوض میشه دیگه، مثلا میگه که اوکی مثلا الان پالیسیمون اینه که این دیگه نباید باشه، یه فیلم برمیگرده یه سری از فیلم‌های قدیمی آدمو برمی‌داره میره. حالا خوشبختانه خیلی با فیلم‌های من کار نشده، با اینکه فیلم‌های من همه‌شون یه جوری رو مرزن، رو مرزه، مثلا دارم یه کار خطرناکی به هر حال توش می‌کنم، اما خیلی مثلا کلاً با فیلم‌های من خیلی اثری نداشته این تغییرات یوتیوب، مگر اینکه مثلا همین خودم آتیش زده باشم اون وقت دیگه اگه ترجیحاً اینو دیگه تکرار نکنید آتیش زدن. آره بعد مثلا گیر میدادن مردم، یکی از کامنت ها مثلا یه دفعه چه میدونم آدمای ریسیست و اینا هم هستن دیگه تو اینترنت. آره شما واسه ایرانی ها میسازی، برادران ایرانی هم دیگه رو میشناسن دیگه، کاری به من، اما مثلا شما مثلا یه فیلم میسازی ایرانی، بعد مثلا یکی دیگه قیافت رو میبینه میگه ای مثلا چه میدونم حالا اشتباه می نویسن، مثلا میگه ای هندی تروریست برگرد به کشورت، بعد میگم آقا من هندی نیستم، چرا حرف بی خود میزنی؟ حالا تروریستش دی بیتر نگاه اینو هنوز تصمیم نگرفتم این حالات من اولا هندی ها تروریست نیستن، بعد اولا هندی نیستن، چرا حرف بی خود میزن. خلاصه آره مثلا از اینا بود، اما کم شدن هی مثلا به مرور زمان اومدن پایین. مثلا خیلی اولاش یادم دعوا مرافع زیر فیلم ها میرفه پیش میومد که مثلا یه لیست بزرگی مردم مثلا پشت سر هم هی به هم فوش میدادن، اما خب کم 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 شد. مثلا احساس میکنم آخه تعداد سابسکرایبر که میره بالاتر یه کردیبیلیتی داره دیگه، هر کسی دیگه به خودش اجازه نمیده بیاد اون پایین نیست بعدی یه بلغوری بکنه. آره مثلا اون که بعدم الان شما فنم دارید دیزی بنویسه، خیلی ها میرزن سرش احتمالاً. آره یکی از اتفاقاتی که میافتاد، آره بیننده ها میمدن واسه من تمیز میکردن محیطو. بعد حالا یوتیوب شروع کردید همچنان ولی کار میکردید؟ آره من چیز بود دیگه، تا چه میدونم 5 سال مثلا هنوز که یوتیوب رو داشتم کارم میکردم دیاره، چون درآمد مثلا مختصری مثلا درآمد خاصی نداشت که آدم بتونه باهاش زندگی کنه، منم زن و بچه و تشکیلات و خب بعد به مرور ولی عوض شد و به مرور مثلا زیاد شد و اینا، بعد من دوست داشتم مثلا خب مثلا بزرگترش بکنم و چیز کنم و کارشو خب بیشتر دوست داشتم، میدونی کار طراحی الکترونیک من کلا دوست دارم، اما شما وقتی توی کمپانی کار میکنین یه مخلوطیه از چیزایی که دوست داری و دوست نداری. یه کارهایشو مثلا خیلی دوست داشتم سر کار که میرفتم طراحی و ایناشو، بعد از اونور مثلا کاستومر برمیگشت مثلا میگفت آقا اینو باید اینطوری کنی و فلان و کارهای بیخودی مینداختم سر دوشت و اینا، اون مثلا یکم چیز بود، کار روزمره کلا همچین چیزیه دیگه، همه اینا مخلوطه. اما مثلا کار یوتیوب فکر کنم من مثلا با دوستام انگار نشستم دارم یه فیلمی درست میکنم، اونا میبینن و مثلا راجبش حرف میزنن و با هم حرف میزنیم و اون چیزی که دلم میخواد درست میکنم و ددلاین درآمدی هم داره دیگه. آره درآمدی هم داره، اما خب مثلا میگم حالا اون موقع درآمدی نداشت، اما دوست داشتم خب مثلا بشه و مثلا درآمدی باشه در یه حدی بشه که مثلا من بتونم
ازش زندگی کنم. بعد از 4-5 سال یه از این وبسایت یه نمیدونم میشناسینش، پیتریان بله، اون اومد سراغم، اپروچ هم کردن، گفتن که اگه میخوایی مثلا آدم ها میان مثلا ساپورتت ممکنه بکنن و اینجا و فلان و اینه. یکم برام سخت بود اولش مثلا که بیام به مردم میگم آقا بیام به من پول بدین مثلا، خب یکم به نظرم زشت بود که یعنی چی من دارم این کارو مجانی میکنم، حالا بیام به مردم بگم آقا تو رو خدا به من پول بدین من میخوام چیز کنم. بعد اما خب مثلا این وبسایت شما میتونی به اینایی که بهت پول میدن مثلا یه جایزه هایی هم بدی، مثلا کانتنت اضافیه چیزای، آره مثلا کانتنت اضافه بدی یا با جوابشون راحت تر بدی چیزای آدم مثلا اضافه براشون میذاری، یا مثلا فرض کن من الان فیلمامو همیشه یه روز زودتر میذارم اونا تماشا کنن که البته به نفع منه، چون مثلا فیلممو میذارم اینا تماشا میکنن، آدمای پیتریون هم اگه مثلا اشکالی فیلمم داشت ممکنه به هم بگن، یا یه جایی فیلم خراب باشه به هم میگن، من برمیگردم درستش میکنم مثلا قبل از اینکه مثلا بذارنش در واقع به من کمک میکنن از اون طرف، جایی که بیچاره هم به من پول میدن هم کمکم هم میکنن. ادیتور دارن. آره خلاصه اینا که در واقع اون اولی که گذاشتم مثلا شروع که یه پولی درآوردن، بعد من خوشحال شدم گفتم آخه حالا میتونم برم واسه خودم مثلا یه مولتی متر بخرم، مثلا یه $100 اضافه پول داشتن، گفتم بچه خوب دیگه مجبور نیستم برم از سر کار بگیرم. بعد به خودم فکر کردم چرا برم حالا پول اینایی که دارم به من میدم و خرج کنم، بس ببینم میتونم مثلا برم به اون کمپانیه بگم که آقا یه مولتی متر به من تو مجانی بده، من اینو تو فیلمم نشون میدم میگم تو اینو دادی به من. بعد اولین جایی که رفتم گفت اوه حتما جناب خواهش میکنم ما فیلمای شما رو نگاه میکنیم. گفتم دست شما در نکنه. خلاصه اونا یه عالمه خرت و پرت آزمایشگاهی برام فرستادن و که احتیاج داشتم و اینا، لازم نشد پول مردم رو استفاده کنم، خوب بود یعنی اون وقت اون پول شد درآمد اضافی من. که اون وقت دیدم که مثلا این درآمدی که از اونا میاد من مثلا میتونم کار عادی روزمرمو پارت تایمش کنم، مقدارشو کم کنم بیشتر مثلا فوکس کنم روی یوتیوب. بعد خلاصه یه 4-5 ماه همونطوری بودم که یوتیوب هم یه دفعه اونم شروع کرد بالا رفتن، بعد گفتم که دیدم که درآمدش شده اندازه درآمد روزانه هم، گفتم که اوکی، رفتم سر کار گفتم آقا شرمنده من دیگه چیزه میخوام کار نکنم. نامه رو کوبیدین رو میز؟ نامه رو کوبیدم رو میز، اما خب مثلا باز 2-3 ماه توش کشید تا بیام بیرون. بخاطر اینکه یه سری پروژه های دستم بود اگه میمدم بیرون اونام نصفه میمون، بعد منم حالا اونقدر راش نبود که داشتم کارمو میکردم دیگه، گفتم خیلی خب حالا من 2-3 ماه دیگه میمونم که مثلا کارهای شما لنگ نمونه، بعدش مثلا پا میشم میام بیرون. چرا دودل نبودید که این تصمیم وقتی میگرفتید شاید مثلا آینده نظرتون عوض شه؟ نظرم عوض شه آخه نمیدونم، بیا مثلا شما فرض کنید 5 سالی داشتم این کارو میکردم، یکم همچین توی ذهنم مونده بود، اونطوری نبود که بعضی ها مثلا شروع میکنن میگن من از امروز میخوام این کارو بکنم. اون خب خیلی ریسکی تره. ولی همزمان یوتیوبرایی که حالا قوی بودن و اینا رو هم دنبال میکردید که مثلا بدونید حالا اینایی که دیگه فول تایم شدن چیز سفت و کفتیه مثلا به خاطرش. خب میدونستم آدم مثلا اونقدر بزرگ بشه، خب مثلا اونا سایزاش، اونایی که من نگاه میکردم اونقدر سایزاشون زیاد بود که حالا در مخیله من نمیگنجید. اما فالوورشون و اینا منظور. آره مثلا خب اونا خیلی بزرگتر بودن و ویو آی بیشتری داشتن و مثلا من خودمو میدیدم دیگه، من خودمو میدیدم و ویورامو مثلا درآمد خودمو میدیدم که آقا مثلا این در این حده. درست. آیا مثلا یه چیز ثابتیه، خیلی پایین بالا میشه، چه اتفاقی میفته، مثلا میتونه منو ساپورت کنه زندگی و اینا رو. بعد که مثلا دیدم که خوبه و مثلا پیوسته است و یه چیزیه که مثلا هی قطع و وصل نمیشه آدم خیالش راحته، بعد گفتم اوکی خوبه، مثلا سویچ کردم به یوتیوب دیگه، که بعدش هم هی کانال آدم که بزرگتر میشه خوبه دیگه، مثلا درآمد آدمو یکم بیشتر میکنه و مثلا سورس‌های مختلفم حساس درآمد دیگه، مثلا آدم اسپانسر میگیره مثلا واسه فیلماش، نمیدونم این آدمای پیتریون هستن، یه مثلا فرض کنیم مرچندایز از این تیشرت میشه تا آدم مثلا میتونه یه گوشه بذاره مثلا بفروشه خورده خورده. اما یه ریسکی که هست اینه که تقریبا همه اینا مربوط به یوتیوب، اگه یه دفعه یوتیوب منفجر شه خب یه دفعه ما هم همه از کار بیکار میشیم دیگه. اما از یه نظر دیگه واسه همین خوبه که آدم سوشیال مدیاهای مختلف داشته باشه، که اگه یه دفعه آدم ارتباطش با یوتیوب قطع شد از یه طریق دیگه بتونه مثلا مسیج بده به فالووراش که بگه آقا من هنوز هستم مثلا یه جای دیگه، بیاین منو مثلا اونجا فالو کنین، فیلمام همه اونجا هست و نمیدونم چی شو اینا. اما خب همین اینطوری آدم یکم ریسکشو کم میکنه. اما یوتیوب هم حالا فعلا هست، فکر نمی‌کنم جایی بره. بعید بدونم یوتیوب جایی بره فعلا. آره گوگل دیگه، اگه گوگل پوکید یوتیوب هم میپوکید.
یه موقع است که دنیا پکیده. آره آخه شما درآمد خوبی هم داره مثلا یوتیوب دیگه از ما. شما فرض کنین پولی که یوتیوب در میاره 55% شما مثلا که به ما میده 45% خودش برمی‌داره. بله. یعنی شما فرض کن اگه من یه درآمد یه مهندس رو دارم الان، اونا یه درآمد مهندس رو از سر من دارن میگیرن. مثلا یه برکتیه برای خودشون. فرق یوتیوب و تویچ اینه، تویچ توی اداش فقط 10% به شما میده، 90% خودش برمیداره. چقدر زیاد نمیدونم اصلا از اد تقریبا درآمدی نداره دیگه تویچ. عادلانه. آره فقط از روی سابسکرایبر و مثلا دونیشن ها و ایناست. آره حالا یوتیوب هم این چیزها رو اضافه کرده، من هنوز استفاده نکردم. شما مثلا چه میدونم یه کامیونیتی میتونی درست کنی، مردم مثل پیتریان ساپورت کنن، اما پیتریان خب اون درصدی که برمیداره خیلی کمتر از اون درصدی که یوتیوب، مثلا پیتریان 5% برمیداره، یوتیوب 30%. اون چیز دیگه، اون بیشتر به درد لایو استریم و اینا میخوره، اون حالا کامیونیتی و اینا که موقعی که دارید شما مثلا یه کانتنت آره. همون موقع پخش میشه، اون موقع مثلا بهتون کمک کنه. آره بعد هر کدوم از این کامیونیتی های اضافه هم یه دردسریه دیگه، شما باید یه جوری باید بتونی کامیونیتی که درست میکنی رو منیج کنی، مثلا مردم انتظار دارن ازت دیگه. من مثلا فرض کن اگه بیام یه کامیونیتی درست کنم بگم بیاین مثلا اینجا $5 بدین جوین کنین، مثلا حالا یه چیزی هم باید بهشون بدم، بعد بختاره دیگه میان اونجا یه انتظاری دارن. آدم مثلا خیلی وقتا من درست نمیکنم اینا رو، مثلا میگن آقا بیا تو فلان جا چه میدونم برو تو تیک تاک فیلم بذار. حالا مثلا من یه تیک تاک درست کردم، اما یکی باید باشه برام فیلم بذاره اونجا، من نمیتونم. وقت نداره آدم هی این همه اینا رو دست بزنه، یه دست اینور بزنه، یه دست اونور بزنه. حالا توی اینترن لازم دارید، یه دو سه تا اینترن باید بگیرید. آره همین داشتم گفتم، توی پری اپیزود صحبت کردیم که شما واقعا یه ارتشی یه نفره هستید، همین کارا رو خودتون دارین انجام میدید، ویدیو رو ایدهش با خودتونه، ادیتش با خودتونه، فیلم برداریش خودتون، یه نفره خود شما انجام میگیرید. آره برق هم نیست. فکر اکسپند کردنش هم هستین؟ فکر اینکه گسترش بدین؟ حالا واقعا دوست دارم اکسپند، یه کارهایی واقعا هستش که بعدم نمیاد. مثلا شما یکی از کارهایی که دوست دارم انجام بدم اینه که مثلا همون مهران کیتی که بچگی ها میخریدم درست میکردم، دوست دارم مثلا خودم یه کیت هایی درست کنم مربوط به فیلم هایی که درست میکنم. آره که بعدش مثلا راجع به اون کیت ها توضیح میدم و اینا، بعدم میشه محصول من در واقع. مثلا کسی که میخواد یاد بگیره راجع به اون میتونه بره اونو بخره، و مثلا من یه عالمه اطلاعات راجع بهش واسش مینویسم که هم یاد بگیرن، هم میشه منبع درآمد واسه من. مهدی کیت شما بزنید. مهدی کیتارو مهران رو میدونم مهدی. آره. حالا نمیدونم، البته با توجه به فیلم های من مردم میخوان بخرن با ریسک کشته شدنش، اما یا نه. همون تجربه رو خواهند داشت. سوالی که من دارم، ایده این آزمایش چجوری به ذهنتون میرسه؟ ایده بزرگترین مشکل ایده است جناب. این من یه مثلا لیستی دارم تو کامپیوتر که مثلا نزدیک 100 تا فیلم توشه، اما این مثلا 100 تا ایده است، اما هیچ وقت دوران هم تو هست اونجا، هیچ وقت هم ازشون درست نمی کنم، بخاطر اینکه نمیدونم یه جوری بعد اکسایت بشه آدم، خوشش بیاد از اون ایده که او من میتونم این ایده رو درست کنم، یه جوری اینطوری جالب بشه واسه مردم، جالب باشه. مثلا این که بگم فرض کنم آقا من بیام یه ماوس درست کنم، فرض کنم بتونم یه ماوس رو درست کنم، خب اما بیمزه باشه. درسته مثلا ممکنه کانتنت ایژوکیشنالش زیاد باشه، مثلا مردم یاد میگیرن که یه ماوس چجوری کار میکنه و مثلا چجوری باید درست کنن، اما خب مثلا کسی که علاقه منده اینا رو نگاه میکنه، من دوست دارم غیر از این که مثلا چیز آموزشی داره توش، جالبم باشه که مقدار ویوش بره بالا. یعنی مثلا آدمایی رو که حتی علاقه مند به الکترونیک نیستن بیان نگاه کنن، یه چیزی هم در کنارش یاد بگیرن. یه جوری من دوست دارم مثلا همه رو جذب کنم و علاقه من کنم، جای این که مثلا فقط بسازم مخصوص یه آدمی که مثلا همینطوریش اطلاعات الکترونیکی داره و راحت میفهمه و اینا، اون تعداد ویوش هم میاد پایین. فیلم خوبی هم هست، خیلی هم اونطوری درست میکنن، البته مثلا یه چیزی که یه کامیونیتی خاصی فقط نگاه میکنن، اما من تارگتم اینه که کامیونیتیم بزرگتر باشه، آدمای بیشتر ببینن و علاقه من بشن. میدونین رمز موفقیت به نظر من همینه، اینکه یه گروه خیلی مشخص و هدف قرار ندادید، همه دنبال میکنن، لذت میبرن. آره این کمک میکنه دیگه، همین که مثلا کلا مردم ببینن یکی یه بلایی سرش میاد دوست دارن نگاه کنن دیگه، مثلا این خوبه.
یکی از سوالایی که خیلی گفته بودن که ازتون بپرسیم اینه که بدترین بلایی که سرتون اومده توی این داستانا چی بوده؟ بدترین بلا یکی از فیلم‌ها رو داشتم درست می‌کردم که به اسم یه چیزی هست به اسم جیکابز لادر. بله. که نمیدونم دیدین یا نه. یه دو تا سیم اینطوریه. بله. خب که از وسطش اینطوری برق میره بالا. خب خیلی باحال بود فیلمش. دیدم وسطش یه کبریت گذاشتن. آره خلاصه داشتم اون چیز درست می‌کردم و ولتاژش هم بالاست دیگه. بعد داشتم با ترانس مایکروویو درست می‌کردم که قدرتش هم بالاست. بعد اومدم یه چیز مکانیکال دیزاین کردم براش که اینو نگه داره. حالا منم که شوت خیلی دقت نکردم که مثلا فرض کنیم پایه‌ای که براش می‌سازم بعد به اندازه کافی سنگین باشه که این چپ نشه. بعد وسط کار این آقا چپ شد. بعد من خنگم این دوتا رو که داشت میافتاد دوتا با دوتا دستم گرفتم، یعنی نزدیک 2000 ولت مثلا افتاد رو تمام تنم که جم شدم و یعنی شما فیلمو که نگاه کنی اسلو موشن نگاه کنی مثلا این سیمه که خورد به دستم اون تیکه دستم ترکید. خب یعنی قشنگ سوخت و جرقه از دستم میزد بیرون، یعنی مثلا انقدر مثلا برق داشت که مثلا قشنگ سوخت، یعنی تمام مثلا دست و اینامو برش نگاه میکردم اینم جزغاله شده. بعدم شانسم این بود که خب جم شدم دیگه، جم مثلا که کشیدم طرف خودم. خوشبختانه من ستاپ هم خیلی ستاپ قوی نیست، وقتی کشیدم همه چی قطع شد. ادوشم از صاحب خیر بود کاملا، یعنی شانس آوردم. اگر صفر بود اونجا من جنازه‌ام الان وسط افتاده بود. برزیو. آره خلاصه اون بدترین چیزی بود که اتفاق افتاد. بعد حالا همش فکر میکردم که من اینو بذارم تو فیلمم یا نذارم، چون مثلا یوتیوب چیکار میکنه، یه چیز خیلی شدیدی. بعد گفتم بذارم که مردم ببینن چه بلایی ممکنه سرت بیاد، نرن اونا مثلا همونو تکرار کنن مثلا کشته بشن. بعد خیلی ها مثلا خیال میکنه شوخی کردم، اتفاقی نیفتاد. اما هی مثلا نه بابا افتاد، داشتم میمردم. اون دیگه از همش بدتر. آزمایش شما رو انجام بده بعد یه بلایی چیزی سرش اومده باشه. هنوز ریپورتش به ما نرسیده خوشبختانه. شاید چون زنده نمونده. میگن که یه سری واسدن میگن اینا سر آزمایش مثلا 27 شما بوده که احتمالا یه سری بودن که اصلا خبرشون به نرسیده کردن. واسه همین هم هستش که من خرابکاری ها رو مثلا تو فیلم هم نشون میدم. شما مثلا اکثر فیلم ها رو که میبینی که داره طرف چیزی درست میکنه خیلی تر و تمیز، اینو میذاره به این، اینو میذاره به اون، یه چیز خیلی خوشگلی درست میشه، آدم خیال میکنه به به منم میکنم. اما خرابکاریامو میذارم توش که مردم ببینن که اتفاق بدم میفته، حواستون باشه. حتی اگه مثلا من حواسم هست واسه خودم اتفاقی نمیفته، اون اتفاقو دوباره میسازم واسه فیلمم. همیشه دنبال اینم که ببینم که کجا میشه خرابکاری کرد، مثلا اون خرابکاری رو درست میکنم میذارم تو فیلمم که مثلا آدما ببینن که حواسشون باشه. در واقع به نظر من یه سیستمیه که آدما مثلا میتونن متوجه بشن که چه بلایی ممکنه سرشون بیاد مثلا این آزمایشا رو بکنن. اینی که من میمینن که بلایی سرم اومد، اونا میترسن نمیکنن اون کارو. تا حالا دنبال کانتنت فارسی هم بودید که مثلا کانتنت فارسی تولید بکنید یا اینکه کانتنت فارسی؟ نه خیلی دنبالش نبودم، چون ویورای من فارسی نیستن. به محض اینکه من شروع کنم فارسی حرف زدن مثلا هیچ کی دیگه نگاه نمیکنه. اما مثلا بعضی وقتا لغتای فارسی حالا سعی میکنم توی چیزام بندازم که یکم جالب بشه واسه بقیه که مثلا فارسی زبانایی که گوش میدن براشون جالبه. اون خیلی وقتام یادم میره دیگه، همینطور هم انگلیسی حرف میزنم میره. یه چیز دیگه که هست، حالا خب الان یوتیوب خیلی پاپولر شده، خیلی معروف شده توی ایران. کسای خیلی هستن که میخوان زندگیشون از روی یوتیوب بگذرونن، فکر میکنن که میتونه یه منبع درآمد خوبی باشه و اینا. پیشنهاد خاصی دارید برای کسایی که میخوان حالا اگر یه شغلی دارن میخوان شروع بکنن، یا اینکه حتی تازه از دانشگاه اومدن بیرون دنبال جاب میگردن، حالا فکر میکنن که تولید محتوا رو یوتیوب میتونه زندگیشون رو بچرخونه، یا اینکه همیشه امکانش هست؟ اما من هیچ وقت به کسی نمیگم که اگه میخوای الان درآمد داشته باشی برو تو یوتیوب. چون یوتیوب کامپتیشنش هم زیاده دیگه. شما فرض کن یه عالمه آدما الان دارن رو یوتیوب فیلم میسازن و میذارن، مثلا شما داری با یه عالمه آدم چیز میکنی. یا سریا که بزرگن، بزرگ شدن که دیگه مثلا خیالشون راحته. اما مثلا شما اگه از صفر شروع میکنی، خیلی از آدم ها هستن که از صفر شروع میکنن، شما باید یه جوری خودتو متمایز کنی از اون آدمای دیگه که امکانش هست. اما
چیزی نیست که آدم بهش اعتماد کنه واسه درآمد وقتی که شروع میکنی. شما برو چیز کن، کار زندگی عادی تو بکن، برو یه جایی مثلا کمپانی که دوست داری کار پیدا کن، درآمد داشته باش به نظر من، در کنارش مثلا اینو ببر جلو، همون کاری که شما کردین. آره به نظر من اونطوری سیف تره، مگه اینکه مثلا آدم کار زندگی دیگه ای نداره. مثلا شما دانشجویی داری، دانشگاهتو میری، درستو داری میخونی، مثلا حالا میای خونه فیلم یوتیوبت هم درست میکنی، اون مثلا به کسی آسیب نمیزنه، به خودت آسیب نمیزنه که داری درستو میخونی، مگه اینکه انقدر وقت بذاری روش که دیگه درستاتو نخونی. اما آدم بعد چون مثلا یه چیزی هم هستش که آدم تا انجام نده نمیبینه که مخاطب داره یا نداره، مثلا چیز متمایزی داری ایجاد میکنی یا نه. آدم هم میتونه همیشه مثلا خودشو خوب کنه، چیزشو تنظیم کنه، اون کانتنتشو که یه چیز خوب بده بیرون که همه ببینن. درست. اما تا آدم بیاد اونو بفهمه یه زمانی میگذره. شما به نظر من نباید وقتتو تلف کنی، مثلا جلوی کارهای و پیشرفتهای دیگه تو بگیری، فقط بذاری رو یوتیوب به امید این که مثلا این درآمد خوب برات میاره، در کنار کارت انجام بده. مثلا من که فیلم درست میکردم ماهی یه دونه فیلم درست میکردم، یا بعضی وقتا دو ماه یه دونه فیلم مثلا درست میکردم که مثلا آروم آروم مثلا اینو پیشرفت بده بره جلو. حالا بگه شما مثلا اگه کار دیگه ای نداری مثلا و یا یه کاری داری و وقت اضافه داری، میتونی مثلا کانتنت بیشتر درست کنی. درست. بعد اینکه مثلا چه مدل درست میکنی، چه جوری خودتو متمایز میکنی از بقیه، مردم علاقه دارن به اون چیزی که میسازی، یه چیزایی که آدم به مرور زمان تجربه میفهم و مثلا خودشو تغییر میده و میبره جلو. واسه همین اینکه یه نفر بیاد از اول بگه آقا من میخوام این کارو بکنم، شده البته کردن و موفق شدن. اما خب مثلا چه میدونم 100,000 نفر میکنن یه نفر موفق میشه، ریسکش خیلی زیاده. آره بعدم حالا شما اونو انجام میدی، اگه دوست داری مثلا خب خوبه، آدم مثلا بعضی وقتا میره یه کار دیگه هم میکنه در کنارش، میبینم من اون یکی کارو بیشتر دوست دارم، مثلا یوتیوبو بل میکنه میره سر اون یکی، و علاقه آدم هم هست دیگه، اونطوری نیستش که آدم، بعضیا آدما متفاوتن، مثلا من دوست دارم همیشه اون کاری که دوست دارم بکنم و یه چیزای مختصری هم من دوست دارم. خیلی آدم متنوعی نیستم. اما مثلا میبینم بعضیا از آدما میگن آقا نه من میخوام یه کاری بکنم پول در بیارم، بعد هر کاری هم که میکنن دوست دارن، میدونی؟ خب اون خوبه، اگه یه همچین آدمی هستی بکن، من چیکار کنم؟ من اونجوری نیستم. ولی فکر کنم ببخشید اینم نکته خوبی بود، چون مثلا بحث یوتیوب و اینا که میشه خیلی ها فقط به این معروف شدن و درآمده اینا فکر میکنن، ولی خیلی مثلا 90-95% موضوع رو نمیبینن، اینی که حالا باید بشینی ویدیو بگیری، ادیت کنی، ایده داشته باشی، مثلا سختی کار شاید زیاد تو ذهنشون نباشه که این همینه که باید علاقه فکر کنم باشه که بمونی. آره چون خیلی کار جانبی هم در اول، حالا به مرور زمان زیادتر شده. من اون فیلمای اولیمو که درست می‌کردم، فرض کن چه می‌دونم با یه دوربین قلابی می‌گرفتم و با یه سافر خیلی ساده ادیت می‌کردم، هیچ افکتی و اینا هم نداشت، خیلی ساده بود. بله اما خب به هر حال یه کاریه که همه اینا رو آدم باید خودش انجام بده. شما باید ببینی که حوصله داری این کارا رو خودت تمره بکنی، مثلا به امید این که مثلا ویور بیاد، مثلا اون علاقه رو تو ایجاد میکنه، اصلا این قضیه فقط به فکر پول، مثلا اصلا آدم به فکر پول باشه معمولا به جایی نمیرسه توی یوتیوب. اکثر اینایی که بزرگ شدن شروع کردن به خاطر اینکه براشون جالب بوده. مثلا من که درست کردم مثلا انتظار نداشتم ویو زیاد داشته باشم، که مثلا چه میدونم 20 نفر 30 نفر دوستان میدیدم، مثلا ریاکشن اونا برام جالب بود. اما یه قرون پولم مثلا از اون در نمیاد، که مثلا همین که مثلا میدیدم جالبه براشون و اینا. حالا من قبل از یوتیوبم دوست داشتم یه جوری فیلم درست کنم، مثلا فیلمای خانواده، مثلا مسافر میومد فیلم میگرفتم، من اینا رو براشون ادیت میکردم که فیلمای مثلا مسافرتشون براشون جالب شه. مثلا انتظار ویو نداشتم، مثلا دوست داشتم درست کنم واسه یه نفر آدم که مثلا بره به خانواده‌اش نشون بده خوشش بیاد، که درآمدی هم توش نبود. اما مثلا خب آدم وقتی که علاقه داشته باشه مثلا به همچین کارهایی رو ادامه بده، بعد خب ممکنه موفق شه، مثلا چیزی هم داشته باشه. اما همین بعد خیلی مهمه که شما ببینی که اون مهمترین چیز کانتنته، اون موضوعی که داری میدی اون که خوب باشه، مثلا کیفیت و فیلم و کیفیت صدا و این چیزها دیگه درجه دوه قضیه است.
آره الان اگه خانواده اومدن شما میتونید یه پکیج فیلمی بهشون ارائه بدین، $5,000 هم ازشون. آره اگر که میخواین داکیومنت بشه ما اینجا یه پکیج داریم که براتون فیلم درست می‌کنیم، فلان می‌کنیم. مسافرت من یه فیلمم از شما دیدم، یه حالت سفرنامه تور بود، به ژاپن داشتید با خانواده رفته بودین، اون از یه کانال دیگه تون اشتراک گذاری شده بود. کانونم یه آره یه کانال دیگه من درست کردم به اسم مدیتیشن که چیز دیگه، مثلا فیلم های بعضی وقتا آدم یه فکر یه ایده بی ربطی داره که ربطی به کانال اصلی آدم نداره. من نمیخوام مثلا کانال اصلیه رو سپم کنم با هر چی که به فکرم میرسه، اما مثلا یه موضوعی بنظرم جالبه میخوام راجبش حرف بزنم، اونو میذارم مثلا یه جای دیگه، کسی خواست ببینه کسی نخواست نبینه، مثلا خیلی برام مهم نیست که اون بیننده داره یا نه، اما برای خودم جالبه، فکر میکنم مثلا آدمام براشون ممکنه جالب باشه، اینو درست میکنم میذارم اونجا. مثلا فرض کنم مسافرتامو نمیدونم خرید هیتر و نصب هیتر آره مثلا نصب خیلی من مثلا اینکه چجوری آره اونو دو تا فیلم درست کردم، یکی درست کردم واسه کانال اصلیم الکتروبوم، یکی هم درست کردم واسه مدیتیشن. اون اصلی جنبه برقی داره که برق کشیش و اینا مثلا چجوریه، این فرعی جنبه چیز داره اینکه اصلا چجوری هیتر رو انتخاب کنی، مثلا یه هیتر انتخاب کردن، مثلا من چجوری انتخاب کردم هیترمو واسه بیرون، مثلا جنبه برقی اونقدر نره، جنبه انتخاب هیتره کلا، مثلا اون پروسسی که من رفتم و اینو انتخاب کردم. نوع فالوورها و بیننده هاتون تو هر دو تا کانال یکی هن یا دو تا جمعیت مختلفن کلا؟ از کامنت من حس نکردم خیلی متفاوت باشم، مثلا که همون آدما همونا اومدن. آره مثلا، اما شاید هم نباشن، نمیدونم. خیلی نمیتونم بفهمم که، البته چیزه یوتیوب خیلی استاتای خوب میدادم، میتونه بره چک کنه که ببینه مثلا فرض کن من کانال اصلیم 96% مرد نگاه میکنن، 4% کمتر زنا مثلا نگاه میکنن، خیلی به کانتنت من خانوما علاقه من نیستن. اما مثلا شما فرض کنید اگه یه موضوعی بسازین که کلی تر باشه و مثلا خیلی کارهای خرکی توش نراشته باشه، بیشتر مثلا چه میدونم فکر کنم این مدلی که من فیلم درست میکنم خانوما علاقه من نیستن بهش احتمالاً، دیگه طبق آمار این جور نشون میده. شما اگر اون یه ویدیو بذارین و اون بین ابرو رو بردارین خانوما علاقه نمیشه. یه کلاگیس بلوندم بذارم مهدی بیوتی رو بندازم، یه جوری این قیافه رو اگه بتونم درست کنم خانوما جذب. نه مثلا یه چیزی باشه که مثلا چه میدونم مثلا اون مدیتیشن ممکنه البته باید دارم چک کنم ببینم هست واقعا یا نه، ممکنه که مثلا شما یه چیز عمومی درست میکنی که به کار بیشتر مردم بخوره، جایی که فقط الکترونیک باشه و من برق بگیرت منو، مثلا یه چیز عمومی تری باشه ممکنه مثلا سهل تر باشه چیز بیشتر، یا مثلا فرض کنم بیننده های من بیشتر بین سن 18 تا 32 سالن، نزدیک 70% تو این رنجه. که حالا بهتر بچه های کوچیکتر که میخواد ببینه، اما آدم های سمبالا رو اگه بتونم اینجوری جذب کنم شاید خوب باشه. سمبالا پول دست اینجوری استت رو نشون میده، پول دست اینجوری. یه کانال هم دیدم دخترتون داره الکیوت، اونم خیلی جالب بود، البته ویدیوهای کمی داره ولی مثلا سابسکرایبر اینا که زیاد، ولی خب اونم هزار تایی داره، اونم خب فکر می‌کنم توسط خب سنی که دخترتون هست اینا شاید آدینس و اون افرادی که ببینن همون سن باشن و چیزای جالب یاد بگیرن. آره مثلا اونم. من سعی می‌کردم که اون یه چیز درست کنی که مثلا مال سن همون آره. بچه‌ها و اینا مثلا یه چیز ساده‌ای رو متوجهشن و بامزه باشه، با خودم فکر کردم مثلا اونم یه فیلمی درست کنه بذاره اونجا، اما اون یه چیزیه که من می‌برم جلو دیگه، واسه همین چون من خیلی وقت نذاشتم روشون بیچارم دیگه فیلم هستین. آره دیگه اونم خودم هم در واقع. آره اما ایده خیلی چیزی نداشتم، سرم شلوغ کارهای خودمه، مثلا متاسفانه وقت نداشتم که برای اون مثلا یکم چیز کنم. اون اسکیجول خاصی دارید که مثلا بگین هر هفته حداقل مثلا من ویدیو میذارم، یا اینکه نه اسکیجولی نه من از چیزی که بعدم میاد اسکیجوله. دوست دارم یکم چون میدونی کانتنت من یکم فرق میکنه، شما مثلا بعضی ها اصلا هر روز درست میکنن یا هفته یه بار درست میکنن و اینا، مثلا اونایی که هفته یه بار درست میکنن یا مثلا یکم کانتنتشون آسون تره
چون مثلا من باید یه فکری بکنم یه چیز الکترونیکی و مثلا یه طراحی توش داره، یه ساختی داره. بعد این پروسه این که اون ایده بیاد تو سرت، من نمیخوام همه چی رو درست کنم فقط به خاطر اینکه اسکیجول رو میت کنم، میدونی؟ میخوام مثلا اون چیزی که خوشم میاد رو درست کنم، واسه همین مثلا زمانش ممکنه کش بیاد کم بشه زیاد بشه، یا مثلا دارم یه چیزی طراحی میکنم ممکنه خیلی طولانی باشه طراحیش. درست. یکی از اشکالام اینه که مثلا نمیتونم چیزای خیلی دوست دارم یه چیزایی رو طراحی کنم، اما چون خیلی طول میکشه منم هی سرم گرمه که یه جوری یه فیلمی رو پوش کنم بیرون، وقت نمیتونم مثلا اون سخت طرا رو درست کنم. یه جوری باید خودم رو تمرین بدم که مثلا در کنارش بتونم مثلا یه چیزی رو آروم آروم ببرم جلو که ممکنه سال بعد جواب بده، اما مثلا زود بتونم چیزا رو بدم بیرون. یکم من خیلی فوکسه وقتی میخوام یه چیزی رو درست کنم، میگم نه من بعد این تموم شه بعد برم سر بعدی. یه جوری باید خودم رو جدا کنم، میگم اوکی اینو انجام بده اونم انجام بده، حالا اشکال نه نمیری که اوجا. اما آقای خودتون دوست دارید باشید دیگه. آره. آقای گجلو اینا اصلا بشید. آره. اما خب در این حال مثلا یه فشاری هم از یه حدی به هر حال هست رو آدم، اونطوری هم که چیزه مثلا باید ماهی مثلا به هر حال یکی دوتا فیلم رو درست بکنم. بله. چون به هر حال زندگی من الان دارم از اون میگردونم دیگه، مجبورم که مثلا اونطوری هم نیست که به یه افر ریلکس کنم میگم آقا ما بریم یه دو ماه مسافرت بعدا ببینیم چی میشه. البته خوبیه یوتیوب اینه که خب اون موقعی که به یه حدی از ویور میرسین دیگه شروع کنه از ویدیوهای قبلی همینطوری کانستنتلی درآمد داره دیگه، یعنی ولی خب مثلا من فرض کن درآمد یوتیوبم شاید یا ویوهای یوتیوبم که میشه همون درآمد یوتیوب در واقع نزدیک با مثلا فرض کن 70-80% از فیلمهای قدیمیه. هر ماه که میذارم مثلا فرض کن اون ماه ممکنه مثلا 20-30% از فیلم جدیدم باشه که گذاشتم، بقیه‌اش مثلا از فیلم‌های قدیمی مثلا چیز میشه که همش مثل سرمایه است دیگه، شما هر چی میذاری روش شروع میکنه مثلا جزء فیلم‌های قدیمی همین تو برات آروم آروم ویو میاره. دقیقاً دقیقاً. که یکی از خوبی‌های کانال منم اینه، چون مثلا شما فرض کنید کانال‌های گیمینگ هستن، کانال‌های مثلا چه می‌دونم یه چیزایی هستش که از مود میفته بعد مردم مثلا دیگه بر نمیگردن نگاه کنن. دقیقاً. اما کانالم چون مثلا یه محتوای علمی هم داره و یکم یه بلایی سرش بیاد همیشه جالبه واسه همین چیز میکنن مردم برمیگردن و نگاه میکنن. خیلی وقتا فیلمای خیلی قدیمی مثلا دوباره وایرال میشه، مردم به خاطر اون میریزن دوباره مثلا سابسکرایب میکنن. مثلا هنوز برنامه بعد سر خودمون بیاریم هر دفعه برو یه بلای سرت خود بیان. آره یه قیچی چیزی یه کاردی برات تخم مرغی تو سرم دیگه بزنیم که یه جذابیت اونطوری هم داشته باشه. شما بیمه رو بگی دیگه هر طوری خواستی بکن. شما علاقه داشته باشی که اون بلای سرت بیاد. البته منم که حالا چیزم، منم حواسم هست، مواظبم که بلای سرم نیاد. مثلا اکثر چیزایی که می‌بینی مثلا میگم یا سعی میکنم اکتش کنم، یا اینکه مثلا یه انفجار کوچولویی که اثری رو من نداره، مثلا بیشتر حالت سورپرایز داره واسه بیننده، مثلا یه چیز جلو منفجر میشه یه مدایی رو برق میزنم میسوزه و اینا، اثری رو من که نداره که مثلا بیشتر یه حالت جالبی شه. بعضی وقتا هم مثلا من قبل فکر شده، یعنی همش میدونیم که چه اتفاقی قرار بیفته. آره مثلا میدونم که آها من مثلا چیکار کنم اینجا الان یه اتفاقی بیفته. البته بعضی وقتا هم پیش میاد که آدم اشتباهی بلایی سر خودش میاره، البته هر وقت یه دو هزار آره، اما اونا به ندرت، یعنی سعی میکنم همچین اتفاقی برام نیفته، مثلا چیزای ریسکیه. اما خب میگم آدم شما سر کارم بری به عنوان مهندس اشتباه پیش میاد، آدم یه بلایی سر خودش میاره. حالا ما سعی میکنیم اتفاقی سر ما نیفته، اما یا اگه میفته هم اون دوربین مشغول باشه که بشه کانتنت. دو ساعته که الان وقتشونو گرفتیم. من میگم که بیشتر از این دیگه مزاحمشون نشیم، اگر که سوالی ندارید که جونتونو داره میسوزونه به من خواهد برنینگ کوشن، اگر که ندارید ما بیشتر از این دیگه مزاحم خیلی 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 خوش گذشت به ما، واقعا مرسی که بودید و دو ساعت از وقت گرانبهاتون رو از ویکند وقتی که با خانواده بگذرین رو به ما دادید. مرسی که جوابمون رو دادید و واقعا خیلی ارزش داره برای ما. آره بین اون همه ایمیل جوابمون رو دادین و ممنون که وقت گذاشتین. دم شما گرم. خواهش میکنم قربون شما. حالا ان شاءالله که
حرفایی که زدم به درد بخور بوده باشه. آره از اونطرف من هم اولش هم گفتم ما هممون لذت میبریم از دیدن ویدیوهاتون، چون هم علم توشه، هم سرگرمیه، هم خوش میگذره دیگه. ممنونیم دیگه واسه ساختن این همه. خواهش میکنم، ایشالله که آیدیاهای جدید بیاد ما بتونیم ادامه بدیم. ایشالله باشه. ما بیشتر از این مزاحم شما نمیشیم. واقعا ممنونم، مرسی که با ما بودین. و اینکه میخوایم فقط بگین که توی سوشال میدیا اسم اینستاگرامتون و بقیه الکترو بوم که همه جا الکترو بومه، من فکر کنم توی چیز متفاوته، توی اینستاگرام متفاوته اسم خودشونه فکر کنم. واسه بیننده فکر کنم نوشتم اینستاگرام چیه، مهدی صدقدار، بعد هندلش الکترو بوم گایه یا الکترو بوم، یادم نیست. آقا سوالای سخت میکنی. من میذارم رو تصویر برم، من واقعا ادیت از خود میدم که همه رو بزنم. من یا الکترو بوم یا الکترو بوم گای، شما سرچ کن دیگه، خودت پیدا کن دیگه. گود لاک. لا لا خیلی ممنون، مرسی که با ما بودین، دم شما گرم. خواهش میکنم، خیلی لطف کردین که آوردین ما رو تو برنامه‌تون. ان شاءالله که خوب باشه واسهتون و بهتر ادامه بدین دیگه. ایشالا که حالا در سطح شهر دیدیمتون بعدن، بعد این کرونا اینا ما رو یادتون بیاد. از یه هفته بیشتر بشه مموری من پاک میشه. ما هر هفته باید بیاریمشون تا موقعشون میدیم میگه ما اینا. سعی کنین خیلی ظاهرتون رو تغییر ندین، ریشاتون رو بزنین، اینا دیگه تموم شده رفته. ممنونم، دست شما درد نکنه. قربون شما. قربون شما. خدا بگذره بهتون. خدا حافظ.